کمتر از 14 میلیارد سال پس از مه بانگ امروز مواد شیمیایی اینقدر پیچیده شدن که شروع کردن به مطالعه کردن درباره خودشون. که اگه جهان اینقدر بزرگه و احتمال وجود حیات هوشمند اینقدر زیاده، چرا نیستن؟ کجان؟ چرا نمیبینیمشون؟ اگه تو مریخ ما یه نشانه ای از حیات پیدا بکنیم، خب واقعا خیلی خبر جذابیه. ولی اگر این حیات منقرض شده باشه، یعنی اگر فسیل پیدا بکنیم، خبر خیلی وحشتناکیه. یعنی معنیش اینه که حیات خیلی رایجه، ولی ما فیلتر بزرگ رو هنوز رد نکردیم و مقابلمون قرار داریم. ترسناک. سلام و درود خدمت دوستان و همراهان پادکست هوشیوار. بسیار خوشحالم که با اپیزودی دیگه در خدمت شما عزیزان هستم. در هوشیوار بارها درباره منشأ جهان، تکامل حیات، آگاهی، مرگ، معنا و جایگاه انسان در کیهان صحبت کردیم. شاید در نگاه اول این موضوعات کاملا متفاوت به نظر برسند، اما همه اونها در نهایت به یک ویژگی بنیادی انسان برمیگردند و اون حس کنجکاویه. ما تنها گونه‌ای هستیم که تا جایی که میدونیم نه تنها در جهان زندگی میکنیم، بلکه درباره جهان سوال میکنیم. تنها گونه‌ای هستیم که وقتی شب به آسمون تاریک نگاه میکنیم میپرسیم ما از کجا آمدیم؟ آیا در این کیهان تنها هستیم؟ حیات چگونه آغاز شد؟ آگاهی چجوری شکل گرفت؟ و سرانجام در این داستان چه اتفاقی میفته؟ بعد از مرگ کجا میریم؟ یکی از مهمترین دستاوردهای علم شاید پاسخ دادن مستقیم به این پرسش ها نباشه، بلکه ایجاد نوع حس شگفتی در برابر جهان باشه. احساسی که در زبان انگلیسی ازش به عنوان آ یاد میشه. همون لحظه‌ای که وقتی انسان برای نخستین بار تصویری از یک کهکشان دور مثل آندرومدا یا حتی دورتر رو میبینه، یا میشنویم که اتم‌های بدن ما در دل ستارگان دوردست میلیاردها سال پیش شکل گرفتند، یا وقتی متوجه میشیم که تمام تاریخ مکتوب بشر تنها کسری از ثانیه و از این تاریخ 13 و 8 میلیارد سال جهانه، اون حس شگفتی به همه ما دست میده. این نگاه کیهانی لزوما مشکلات ما رو حل نمیکنه. قبض‌های برق و آب خودمون رو باید بدیم. بیماری‌ها همچنان وجود دارن، جنگ وجود داره، مشکلات زندگی روزمره همچنان وجود داره. اما به نظر من علم کمک میکنه که این مسائل رو در چشم‌اندازی بزرگتر ببینیم. یادمون باشه که ما بخشی از داستان بزرگ هستی هستیم. داستانی که میلیاردها سال پیش شروع شده و احتمالاً فراتر از ما هم ادامه خواهد داشت. در هوشیوار تلاش کردم در وسع خودم به جای تبدیل این ناشناخته ها به منبع ترس، اونها رو به منبع کنجکاوی تبدیل کنم. بسیاری از بزرگترین پرسش های بشر هنوز بی پاسخند. نمیدونیم حیات دقیقاً از کجا شکل گرفته. نمیدونیم آگاهی چیه. نمیدونیم آیا ما واقعاً در کیهان تنها هستیم یا سرانجام جهان به کجا میره. ولی شاید ارزشمندترین واکنش ما انسان‌ها در برابر این نادانسته‌ها ترس نباشه. ادعای دانستن پاسخ‌ها نباشه، بلکه اون کنجکاوی باشه. علم در بهترین حالت خودش اون حس فروتنی فکری رو به ما میآموزه. اما هرچی بیشتر در برابر جهان یاد میگیریم، متوجه میشیم خیلی چیزا رو نمیدونیم و خیلی چیزا رو اصلا نخواهیم دونست. زمانی تصور میکردیم زمین مرکز عالمه، بعد فهمیدیم نه، اون یکی از سیاره‌های منظومه شمسیه. بعد فهمیدیم خورشید تنها یکی از صدها میلیارد ستاره همین کهکشان راه شیریه و اخیراً در چند دهه گذشته متوجه شدیم که کهکشان راه شیری جزء میلیاردها و بلکه تریلیون کهکشانی که در این هستی وجود داره. شاید یکی از مهمترین دستاوردهای علم این باشه که قطعیت بیش از حد معمولاً دشمن فهم عمیقه. هر کشف بزرگ علمی در تاریخ نتیجه افرادی بوده که جرأت کردن بپرسن اگه اون چه تصور میکنیم درست نباشه چه اتفاقی میفته. کنجکاوی به نظر بسیاری از اندیشمندان یک سرگرمی روشنفکرانه نیست، بلکه نیروی محرکیه که ما رو از غارها و آزمایشگاه‌ها رسونده، از مشاهده ستارگان با چشم غیر مسلح به تلسکوپ‌های فضایی مثل جیمز وب و هابل رسونده و از افسانه‌ها به تئوری‌های مهم علمی. بسیاری از بزرگترین دستاوردهای علمی بشر نه از نیاز فوری، بلکه از اشتیاق و اون کنجکاوی برای فهمیدن جهان. همین دلیله که از نظر من یکی از مهمترین وظایف علم و آموزش حفظ همین حس
آیا کنجکاوی و شگفتی، اینکه بتونیم در میان همین مشکلات و روزمرگی ها بتونیم گاهی اوقات به دور و برمون نگاه کنیم، به آسمون شب نگاه کنیم و بپرسیم اصلا چرا چیزی وجود داره؟ حیات چطور از دل ماده بیجان به وجود اومده؟ آیا موجوداتی دیگه در این کیهان وجود دارن؟ و اگر پاسخ به این پرسش‌ها هم پیدا نکنیم، اما همین حس جستجو و کنجکاوی به نظر من بخشی از معنای زندگی میتونه باشه. بسیار ممنونم که بار دیگه در خدمت دوست عزیز و فریخته خودم آقای فرهاد ارکانی هستم که در ادامه گفتگوی قبلی که در مورد منشأ هستی و موضوعاتی که از بیگ بنگ و مهبانگ شروع کردیم تا پیدایش زمین با هم گپ و گفتگو داشتیم و بسیار خوشحالم که این فرصت دوباره پیش اومد در خدمت ایشون باشم. فرهاد جان بسیار خوش اومدی به پادکست هوشیوار، پادکست خودت. درود بر شما دکتر عزیزم و درود میفرستم به همه مخاطبای خوب پادکست هوشیوار که تو این مدت به خصوص این کلیپ های کوتاهی که تو اینستاگرام بود من دیدم که واقعا کامنت هایی که میاد چقدر هوشمندانه است بعضیش و چه سوالات قشنگی پرسیده میشه که بعضی جاها دیگه اصلا نتونستم در واقع خودمو کنترل بکنم که ننویسم به به چه سوال خوبی، مثل چت جی پی تی دیدی میگه به به هر بار میگه چه به به چه سوال خوبی. واقعا بعضی از سوالا خیلی سوالای خوب و هوشمندانه ای بود. اما از اینها که بگذریم، منم خوشحالم باز در خدمت شما هستم با این ادامه بحثی که ما فکر میکنم اوایل دی ماه پارسال بود که اون بخش ابتدایی رو ضبط کردیم و بعد حالا دیگه اون اتفاقات افتاد و دیگه اون آدم‌های قبلی نیستیم البته و هیچ وقت هم نمیتونیم باشیم، اما به هر حال هر کسی بهتر اون کاری رو که بلده انجام بده. فعلا تنها کاریه که از دستمون برمیاد. من یه مقدمه‌ای بخوام بگم برای صحبت‌های امروزمون. جلسه گذشته حالا دوستانی که دیدن ما از مهبانگ، از ابتدای پیدایش عالم شروع کردیم تقریبا تا شروع حیات، یعنی شکل گرفتن سیاره‌ای، اون نقطه آبی پرید رنگ به نام سیاره زمین که روش داریم زندگی میکنیم. حالا میخوایم بحث رو ببریم جلوتر تا برسیم به بحث جذاب فرازمینی ها، یعنی حیات در خارج از این سیاره و حیات هوشمند در خارج از این سیاره. اخیراً هم که خب یه سری دیتاهای اومده بیرون به دستور کاخ سفید، یه پرونده های اومد بیرون، این موضوع رو خیلی جذابتر کرده و ژورنالیستی تر کرده و این رو من همین ابتدا بگم. من با اینکه به شدت طرفدار وجود فرازمینی ها هستم، اما نگاه باید نگاه علمی باشه. من به عنوان کسی که اولین کتابی که از من منتشر شد اصلا مجموعه داستان‌های علمی تخیلی بود که بخش زیادش راجع به فرازمینی ها بود و این موضوع خیلی جذابیه برای من، اما همینطوری نمیپذیرم وجودشون رو قطعاً میدونم که هست. حالا امروز میخوایم مثلا راجع به همین صحبت بکنیم، اما اینکه حضور پیدا کرده باشن در زمین، این رو به راحتی نمیتونیم بپذیریم. باید مدارک و شواهد درستی باشه. این مدارکی هم که اخیراً به اصطلاح افشا شده صرفاً پرونده هایی هستن که ناشناختن. یعنی ما توی پادکست بنفش یه اپیزود به این موضوع اختصاص دادیم، نمیخوام اونا رو دوباره تکرار بکنم. راجع به این صحبت کردیم که تمام این پرونده های گزارش توی چند تا دلیل خلاصه میشن و اون دلایل رو بررسی کردیم که حتی نه آدم های معمولی، آدم هایی مثل خلبانان جنگنده، دیگه ما دقیق تر از این آدم ها نداریم دیگه، خلبان جنگنده، ولی اونها هم اشتباه میکنن و بسیاری از این پرونده های گزارش هایی که در مورد اشیاء پرنده ناشناخته بوده کاملا مشخص شده که چه اشتباهاتی مرتکب شدن این آدم ها و اون پرونده ها در واقع ثبت شده. اما اینهایی که الان در اومده تحت عنوان ناشناخته در اومده. یعنی چی؟ یعنی دیتای کافی نداریم که بدونیم تو کدوم دسته قرار میگیره و به خاطر همین بهشون مهر ناشناخته زدیم، نه اینکه اثبات بکنن که بله فرازمینی ها اومدن و بازدید کردن از سیاره ما. طبیعتا من به عنوان یه آدم علاقه‌مند خیلی ترجیح میدم که این اتفاق افتاده باشه و بیفته، اما هنوز مدارک و شواهدی در موردش نداریم. میخوایم امروز راجع به این صحبت بکنیم که چی رو میتونیم باور بکنیم و چی رو بهتر باور نکنیم، به دلیلی که الان بحث فرازمینی ها هم شده یک خرافه مدرن، یعنی یک شبه علم عجیب و غریبی ایجاد شده. پیامبر دارن فرازمینی ها، کلی پیامبر دارن الان بر روی زمین. یعنی یه عده‌ای هستن که ادعا میکنن من از فرازمینی ها به هم پیام هایی رسیده و اینها رو میخوام به شما
زمینی ها منتقل بکنم. یعنی همون اتفاقاتی که 1000 سال پیش 2000 سال پیش به یه شکل دیگه الان داره به یه شکل دیگه اتفاق میفته. نهایتا هم چیه؟ تهش پول دیگه. یعنی بیاید به من پول بدید بیایم یه کلیسایی بسازیم و واقعا دارن. یعنی پیامبران فرازمینی ها الان کلیسا دارن، یه سری مذاهب دارن، یه مذهبش که حداقل من راجبش مطالعه کردم، رائیلی ها، احتمالاً شنیدید، پیامبری دارن و برای خودشون کلیساهایی دارن و یه عده آدم ساده‌لو هم به هر حال همیشه جمع میشن دور اینجور آدما. تهش هم اینه که من نیاز به قدرت دارم، نیاز به پول دارم و من یه پیامی رو میخوام به شما برسونم، شما هم پول و قدرت رو به من بدید دیگه. این تهش همینه دیگه. اینها پیامبران عصر مدرن هستن. یعنی الان تبدیل به یه همچین چیزی شده. میخوایم از این دوری بکنیم، اجتناب بکنیم، وگرنه اینکه فرازمینی ها وجود دارن. امروز میخوایم راجعش صحبت بکنیم. بله قطعا وجود دارن، اما اینکه یه سری رو انتخاب کرده باشن و یه پیام هایی رو بهشون داده باشن، این قطعا خرافه است، خرافه عصر مدرنه. این رو باید مراقبش باشیم. بریم سراغ صحبت بله درسته. منم همین می‌خواستم. اتفاقا الانم موضوعش بسیار داغه در خود همین امریکا. اخیراً من یه پادکستی گوش می‌کردم، آقای نیل دیگرس تایسون با آقای مایکل شرمر صحبت می‌کردن در مورد همین دیتاهایی که اومده بیرون از یوفاها و ایشون هم همین رو میگفت. ایشون هم شبیه شما میگفتش که منم معتقدم وجود دارن و اصلا وجودم ممکن داشته باشن، ولی شواهدی نداریم که اینا رو ما دیده باشیم و حتی اون در واقع خلبان‌هایی که شما اشاره کردی و اونایی که حتی توی فکر می‌کنم آپولو با هم صحبت می‌کردن و چیزایی رو می‌دیدن از شیشه مثلا آپولو، اینا همه خطاهای بصری بوده بسیاریش و شواهد نیست. به هر حال منم به قول خودم هم دوست دارم که بدونم که اینا کجاست، با ما تماس گرفتن یا نه، ولی در موردش بیشتر صحبت می‌کنیم، ولی حداقل شواهدش قطعی نیست. ولی خب در مورد همین می‌خوایم از آقای فرهاد جان بشنویم امروز. بفرما فرهاد جان. ابتدای صحبت‌ها من می‌خوام یه جمله‌ای رو بگم که این جمله هر بار خودم میشنوم یا میخونمش واقعا برام تکون دهنده است و حالا خود بازارگرمی بکنم. واقعا اساره علم و فلسفه جهان امروزه. یعنی اگه از من بپرسن جهان بینی چیه، این یه جمله رو بهشون ارائه میکنم. به نظر من اگزیستانسیالیستی ترین جمله تاریخ بشریته، فقط به مفهومش اگر دقت بکنیم. خب یعنی الان ضرب درامز بزنیم و این جمله رو بگیم. بی‌نظیره. این جمله اینه: کمتر از 14 میلیارد سال پس از مهبانگ، یعنی امروز، مواد شیمیایی انقدر پیچیده شدن که شروع کردن به مطالعه کردن درباره خودشون. واقعا شگفت انگیزه. شگفت این کل جهان بینی منه به نظرم. اساره هر آنچه که تو جلسه قبل گفتیم و امروز میخوایم بگیم راجبش صحبت بکنیم. بله واقعا خیلی چیزا رو هم نمیدونیم دیگه. فرهاد شما خودت میدونی که واقعا خیلی چیزا آنونه و نادانسته است و برای چیزا رو مثلا نخواهیم دونست. یعنی محدودیت فکر بشر هست و حالا فلاسفه تو این زمینه صحبت میکنن که خیلی چیزا آنونه، یعنی اصلا ما نمیدونیم که ندونیم. یعنی اصلا محدوده فکر بشری و ابعادی که فکر ما داره و مغز ما داره به سوی که ما اون 4 تا بعد رو فقط درک میکنیم، اون به قولی طول و عرض و ارتفاع و حالت زمان، ولی بیشتر از اون ممکنه ابعاد دیگه ای باشن که به نظر میاد حالا تئوریایی هست، ولی درکش از یک مغز شکارچی گردآورنده‌ای که حالا 100,000 سال پیش تو آفریقا بوده و خیلی هم فرقی نکرده مغزش بر نمیاد به هر حال. ولی همین که کنجکاوی داریم و میخوایم بدونیم به نظر من ارزش داره. بفهم. آره ببین شگفت انگیزه. ما همین در مورد همین طول و عرض و ارتفاع هم واقعا درک درستی نداریم. یه مقدار که ابعاد میره بالا. دفعه پیش راجع به سال نوری صحبت کردیم دیگه. ببینید ما یه دورترین فضاپیمای ساخته دست بشر که فرستادیم، فکر می‌کنم وویجر 1 یا 2 باشه دیگه، که تقریبا همسن و سال ما هستن. 1976 77 اینا ارسال شدن و اخیراً از منظومه شمسی عبور کردن. فاصله شون از ما به سال نوری حتی نزدیک هم نیست. یعنی با این 40 و چند سال، نزدیک 50 ساله که دارن با اون سرعت عجیب و غریب دور میشن، از منظومه شمسی هم خارج شدن، ولی حتی نزدیک هم نیست به سال نوری. ما حتی در همین ابعاد طول و عرض و ارتفاع هم واقعا درک درستی نداریم. ما هیچ درکی از عددی مثل میلیارد نداریم.
از عددی مثل تریلیون نداریم. درسته حالا از بحث اقتصادی بخوایم بگیم الان ارزش پول ما اینقدر پایین اومده که خیلی راحت راجع به میلیارد و تریلیون صحبت میکنیم، ولی واقعا اینطوری نیست. دکتر وحدت نسب عزیز همیشه یه مثالی رو میزنه، میگه که دو تا مورچه رو تصور بکنید تو بام تهران نشستن و دارن این چراغ‌های تهران رو تماشا میکنن، این چراغ‌های خیابون ولیعصر رو میبینن و دارن راجع بهش گمانه زنی میکنن. حتی من میخوام بگم ما اونم نیستیم، یعنی مقیاس ما نسبت به کیهان که اصلا ولش کن، نسبت به کهکشان راه شیری بسیار بسیار کوچکتر از مقیاس اون دوتا مورچه نسبت به شهر تهرانه. و شگفت انگیز همینه که ما با یک همچین مقیاسی الان راجع به انبساط کیهان صحبت میکنیم، راجع به جهان قابل مشاهده صحبت میکنیم، راجع به 93 میلیارد سال نوری صحبت میکنیم. این که ما نمیدونیم لحظه مهبانک چه اتفاقی افتاده عجیب نیست. این که ما نمیدونیم تو تکینگی سیاه‌چاله چه اتفاقی میفته عجیب نیست. این که این چیزا رو میدونیم عجیبه. با این مغزی که در واقع همون شاهکار سرهمبندی تکامل بر اثر آزمون و خطای 4 میلیارد سال اگه بخوایم از ابتدای حیات در نظر بگیریم تا الان، با یه همچین مغزی که البته همینم پیچیده ترین ساختار شناخته شده یک کیهانه، تونستیم به این نکات دست پیدا بکنیم. این عجیبه که این مورچه ها بتونن بفهمن که مثلا تو خیابان ولیعصر چه اتفاقی داره میفته. خیلی شگفت انگیزه و ما میتونیم راجع به دانسته هامون صحبت بکنیم. فقط یه نکته دیگه اضافه کنم خدمتت که تکمیل فرمایش شما بشه. همین نزدیکترین ستاره‌ای که به زمین هستش فکر کنم اسمش از آلفا سنتورینی یا همچین اسمی داره فکر می‌کنم که تقریبا 4 سال نوریه. همین حالا بغل که 4 سال نوری رو شما دوستان که میشنوید میتونید ضرب در ثانیه‌های 1 سال بکنید و ضرب در سرعت نور بکنید در هر ثانیه و ببینید چه مسافتیه که هنوز بشر تکنولوژی کافی نداره حتی به نزدیکترین ستاره نزدیک خودش برسه که 4 سال نوریه. حالا کهکشان راه شیری فکر می‌کنم 150 هزار سال نوریه فکر می‌کنم طبقه ابعادش و خب بریم تا 2.5 میلیون سال که دورتر از ماه به حال آندرومدا. خب جلسه قبل در مورد اینا صحبت کردیم، ولی همین منو شگفت زده میکنه دیگه. همیشه که در موردش فکر میکنم و اون نوری که چند میلیون سال پیش به چشم ما میرسه و میبینیم تا آسمون منو حیرت زده میکنه دیگه. هم یه مقدمه گفتم، فکر میکنم با همه مشکلاتی که تو زندگی هست، حالا من در امریکا هستم، شما در ایران تشریف داری، مشکلات همه جا هست به نحوی حالا کم و زیاد هست. حالا ایران هم که به این مسائل هست و به حال مشکلات اقتصادی و اجتماعی و مسائل اینطوری، ولی بازم به نظر من هنوز میتونه یه حس یه حس شگفتی یه مقدار ما رو آروم کنه که یه مقدار به دور و بر خودمون نگاه کنیم. مشکلات هست. من همیشه به دوستان میگم که اصلا توجیهی نمیخوام بکنم که واقعا باید اینا حل بشه، به حال همه تحت فشار هستن، اکثریت تحت فشار هستن، ولی به نظرم یه دیدگاهی که من و شما داریم بهش نگاه میکنیم و ترویجش میکنیم میتونه یه مقدار ما رو یه مقدار آرومتر کنه، با هم مهربونتر کنه و به نظرم جامعه ما هم به این آرامش و صلح نیاز داره که بتونیم حالا از این مسیر عبور کنیم و به آرامش و صلح برسیم. این سوال، مهمترین سوال اگزیستانسیال بشر همینه دیگه. ما خویشکاری ما در این جهان، در این جهان بی‌معنا ساختن معناست. وگرنه که خب دیگه هیچ چیزی برای زنده بودن باقی نمیمونه. بنابراین باز من تاکید میکنم، من که اینجا دارم الان صحبت میکنم دانشمند نیستم، صرفا یک کودک کنجکاوم که رفته یه قصه های رو یاد گرفته و اینقدر از این قصه ها شگفت زده شده که میخواد این رو برای دیگرانم تعریف بکنه. اگر بتونم روایت خوبی داشته باشم که خب آفرین به من، اگرم که نتونم پیشاپیش عذرخواهم. حتما هست. من حالا بگم که دوستان تکمیل فرمایش فرهاد عزیز که در شبکه‌های اجتماعی خیلی لطف داشتن، هم به من هم به فرهاد جان، تشکر میکنم از طرف خودم که بها دیده شد و با اون لحن جالب فرهاد و این داستانگویی که واقعا برای من بسیار جالبه و من خودم گفتگوی خودمون رو چند بار دیدم و شنیدم، هم به صورت صوتی هم منتشر کردم و واقعا ممنونم ازت از اینکه هستی فرهاد. برای جامعه ایران بسیار مهمه افرادی که مثل شما بتونن علم رو ساده بیان کنن. من همیشه به خودم گفتم جای افراد پژوهشگر و دانشوردی که تو ایران هستن یا خارج ایران تو بین پابلیک و عموم خالیه. باید یه مقدار این گپ پر بشه و ما بتونیم علم رو به طور ساده برای عموم
بیان کنیم. و تو کشور خارجی اینجا هم کمه، ولی اینجا هستن افرادی که دارن این کارو برای عموم انجام میدن. ایران هم به هر حال افرادی مثل شما آقای دکتر وطنی هستن و افراد دیگه هستن که دارن علم رو به صورت ساده بیان میکنن و این هنره. این مقدار سخته. ما واقعا، من خودم وقتی دکترا درس میخوندم بهم میگفتن که اگه تو نتونی تز دکتراتو به صورت ساده برای عموم بیان کنی، یعنی خودت هم نفهمیدی که اون داری چیکار میکنی. ولی این هنر میخواد و از هر کسی هم بر نمیاد و من شخصا از شما تشکر میکنم که سالهاست توی این مسیر داری قدم میزنی. امیدوارم که سالم و تندرست باشی، بتونی همیشه این کارا رو ادامه بدی. بفرما دیگه، من سعی میکنم کمتر صحبت کنم. خب بریم رو بحث. یه بحثی رو ما توی اپیزود همون فرازمینی‌های بنفش داشتیم و من اونجا در ابتدا اومدم احتمال وجود تمدن‌های فرازمینی رو محاسبه کردم. فرمول دریک دیگه معروفه. حالا من یه مقدار البته این فرمول دریک رو تغییر دادم، یعنی یه پارامترهایی رو بهش اضافه کردم و اونجا توی اون پادکست یه مقدار فرض‌های خوشبینانه تری داشتم و به یه عددی رسیدم. این بار میخوام اینجا یک مقدار این فرض‌ها رو بدبینانه تر در نظر بگیرم و باز به یه عددی برسیم که ببینیم نهایتاً در کهکشان راه شیری، یعنی فقط در کهکشان خودمون، هیچ کاری به اون 2 تریلیون کهکشان دیگر نداریم در جهان، حداقل در جهان قابل مشاهده. همین کهکشان متوسط خودمون ببینیم احتمال وجود تمدن‌های فرازمینی چقدره. خب از تعداد ستاره های کهکشان راه شیری شروع میکنیم. حدوداً بین 200 تا 400 میلیارده. خیلی بازه بزرگیه، ولی خب واقعا همینطوره، یعنی نمیشه یه تخمین دقیق داشت، چون به خصوص توی مرکز کهکشان اصلا قابل رصد کردن نیست به اون شکل، اینقدر که فشردگی وجود داره. به خاطر همین حالا من متوسط میگیریم 300 میلیارد، یه خود بازاری میخوایم نگاه کنیم دیگه. 300 میلیارد میگیریم تعداد ستارگان کهکشان راه شیری رو. حالا مخاطب هوشمند ممکنه بگه که خب این ستاره ها همونطور که دفعه پیش گفتی ستاره های بزرگ عمر خیلی کمی دارن، اصلا فرصت پیدا نمیشه که بیاد حیاتی در اطرافشون شکل بگیره. بله این درسته، ولی خوشبختانه این ستاره ها خیلی تعدادشون کمه، یعنی 1% کل ستاره ها اونطوری هن که عمرشون زیر 500 میلیون ساله که میتونیم اینها رو حذف بکنیم. خب 99%شون عمر کافی رو دارن. پس همون 300 میلیارد عدد خوبیه برای اینکه در نظر بگیریم متوسط ستارگان کهکشان راه شیری رو. حالا به طور متوسط دیده شده که هر ستاره‌ای به طور متوسط حداقل یک سیاره رو داره به دور خودش. یعنی چی؟ یعنی یه سری از ستاره‌ها هستن که خیلی هم نادره که هیچ سیاره‌ای به دورشون نیست، چون احتمال وجود سیارات به دور ستاره‌ها الان دیدیم که خیلی بالاست، یعنی معمولاً تشکیل میشه. ولی حالا فرض کنیم یه تعدادی ستاره‌ها اصلاً سیاره ندارن، عوضش یه تعدادی از ستاره‌ها مثل ستاره خودمون خورشید 8 تا سیاره دورش هست دیگه، درسته؟ متوسط عدد خوبیه، یک سیاره به ازای هر ستاره. این دیگه یه عدد خیلی کاملا بدبینانه. تا اینجا قبولش دارین؟ اولا بگیم سیارات فراخورشیدی رو تا همین چند شاید 10 سال پیش اصلا وجودشون رو نتونسته بودیم پیدا بکنیم، یعنی ما فقط همین سیارات به دور خورشید رو میشناختیم و سیارات فراخورشیدی الان آماری که هست حدود 6000 خورده‌ای، فکر می‌کنم 6200 تا رو ما تونستیم ثبت بکنیم. 6200 سیاره فراخورشیدی، این سیاراتی که دارن به دور ستاره دیگه‌ای میگردن. حالا ما واقعا چطوری اینا رو پیدا میکنیم؟ روش‌های زیادی وجود داره. من اگه اجازه بدید 2 تا از روش‌های مهمش رو بگم، چون خیلی عجیبه. ما چطور میتونیم ما ستاره‌های دور از خودمون رو به سختی میتونیم به صورت یک نقطه نورانی فقط این رو رصد بکنیم؟ چطور میتونیم یه سیاره رو با اون کوچیکی دور اون پیدا بکنیم؟ 2 تا روش مهم رو میگم. یکی روش گذره. یعنی چی؟ یعنی یه ستاره‌ای هست که ما داریم رصدش میکنیم. یه سیاره‌ای وقتی داره دورش میچرخه بالاخره میاد از جلوش رد میشه دیگه، یه لحظه نور این ستاره رو یه ذره کمتر میکنه، درسته؟ ما با توجه به همین میتونیم در واقع بفهمیم که یه سیاره‌ای از جلوی این رد شده، یه مقدار نورش توی اون رصد کمتر شده، یه درصدی. از اون درصد کاهش حتی میتونیم ابعادش رو هم اندازه‌گیری بکنیم. فضاپیماهایی که فرستادیم مثل کپلر، مثل TESS، اینها دقیقاً از این روش یه سری سیارات فراخورشیدی رو برای ما پیدا کردن.
یه روش دیگه داریم که یه خورده پیچیده تره، اینو باید یه مقدار توضیحش رو بیشتر بدم. ببینید دو تا جرم وقتی توی فضا دارن دور همدیگه میچرخن، اینها جرم دارن که طبق همون فرمول معروف نیوتن اینها یک اثر گرانشی به هم دارن، یعنی اینکه عملا دارن اگر جرمشون یکسان باشه دور همدیگه میچرخن. حالا اگه جرم یکی بیشتر باشه جرم یکی کمتر باشه، مثل خورشید و زمین، به نظر میاد که این زمینه که داره به دور خورشید میچرخه، اما در واقع بازم هر دوشون دارن به دور هم میچرخن، یعنی دارن هر دوشون دور مرکز گرانش یا گرانیگاه همدیگه میچرخن. منتها در مورد خورشید و زمین این اختلاف اینقدر زیاده که عملاً گرانیگاه داخل خورشیده و به نظر میاد که زمین کاملا داره دور خورشید میچرخه، اما هر دوشون دارن دور اون نقطه گرانیگاه میچرخن. پس زمین هم گرانشش روی خورشید یک تأثیر اندکی داره که اصطلاحاً توی انگلیسی بهش میگن وابلینگ، یعنی یه لرزه‌ای داره، یه خورده جلو عقب میره خورشید تحت گرانش زمین. خب الان ما داریم فقط دو تا جرم رو در نظر میگیریم، یعنی خورشید رو و زمین رو. خب سیارات دیگه هم هستن دیگه، یعنی اجرام دیگه هم دارن تأثیر خودشون رو میذارن. الان ما فرضمون اینه که فقط یه خورشید داریم یه زمین داریم. خب پس اینطوریه، یه سیاره‌ای وقتی به دور ستاره‌ای داره میچرخه، همونطور که این ستاره داره این رو میچرخونه، اون سیاره هم یک تأثیر گرانشی اندکی روی ستاره خودش داره که این رفلکس موشن اصطلاحاً، یک ذره باعث میشه که این یه خورده به جلو و عقب بره. خب این جلو عقب رفتنه با اثر دوپلر توی فیزیک قابل محاسبه است، یعنی ما میتونیم بفهمیم که این داره چقدر جلو و عقب میره، چه حرکتی داره انجام میده. اثر دوپلر هم همون اثریه که تو فیزیک دبیرستان بود دیگه، حالا من توضیحش رو نمیدم، اما همون چیزی که وقتی یه ماشینی از جلوی ما رد میشه، حالا صداش اگه بخواید در میگه درسته، یعنی این فرکانسه داره عوض میشه، موقعی که به ما نزدیک میشه یه فرکانسی داره، موقعی که از ما دور میشه یه فرکانس دیگه داره. در مورد اجرام فضایی هم همینطوری، اصلا ما همینجوری فهمیدیم که جهان داره بزرگ میشه، جهان داره منبسط میشه، یعنی دیدیم که همه اینها دارن طیفشون به سمت قرمز میره، یعنی سرخگرایی دارن، یعنی به سمت طیف قرمز داره میره فوتون ها، پس فهمیدیم که دارن دور میشن. یه تعدادشون هم دارن به ما نزدیک میشن، مثل کهکشان آندرومدا، یعنی طیفش به سمت آبی داره میره. خب این همون پدیده دوپلره. از روی این میفهمیم که این ستاره چقدر داره تکون میخوره. از روی این لنگ زدنه و مقدار لنگ زدنه میفهمیم که این سیاره‌ای که کنارش هست چقدر جرم داره. قوانین حرکت سیارات و کپلر ده ها سال پیش، در چه سال، قرن 18 یا 19 اون موقع کشف کرد دیگه، درسته؟ بله. پس از روی اون میتونیم فاصله این سیاره رو با ستارهش محاسبه بکنیم. از روی فاصله جرم به دست میاد. یه سری منحنی‌های ترکیبی داره و حاصل جمع چند تا منحنی سینوسی که اصلا در سواد من نیست، فقط از من همینقدر بپذیرید که از روی اینها ما میتونیم جرم اون سیاره‌ای که به دور اون سیاره میچرخه رو محاسبه بکنیم. این دو تا روش مهم بود برای اینکه ما سیارات فراخورشیدی رو کشف بکنیم. اینو خواستم اینجا بگم. فرهاد، یه سوال پیش ممکنه بیاد برای دوستانی که میشنون. اون روش اول مخصوصا، یعنی بشر اونقدر ابزارهای حساس ساخته که بتونه یک نوری که ممکنه از چند سال نوری یا چند ده چند صد سال نوری اونورتر یا چند هزار سال نوری میرسه، بتونه حتی اون مقدار تغییر کوچیک نور رو که وقتی اون سیاره عبور میکنه رو تشخیص بده. درسته؟ این حسگرا بسیار قوی هستن. خوشبختانه بله تونستیم که مثلا میبینیم 15% از نور این ستاره در یک مقطع زمانی کم شد. از روی اون میفهمیم که یک سیاره‌ای با این مشخصات از مقابلش عبور کرده. که البته خب قطعا محاسبات پیچیده‌ای، اما فعلا در حد فناوری ما هست و میگم با همین فناوری تونستیم 6200 سیاره فراخورشیدی رو ثبت بکنیم. خب پس برگردیم به اون فرمول دریکمون. 300 میلیارد ستاره داشتیم، گفتیم به ازای هر کدوم هم به طور متوسط یک سیاره، پس 300 میلیارد سیاره رو میخوایم بررسی بکنیم. اما از این سیارات چه تعدادیشون شبیه زمینن؟ یعنی چی؟ یعنی سیاره سنگی باشه، سیاره گازی به درد ما نمیخوره، احتمالاً حیات تو شکل نمیگیره. کمان که حالا توی اون اپیزودی که استیون هاکینگ صحبت میکنه راجع به سیاراتی شبیه مشتری، میگه حتی
اونجا هم ممکنه یک حیاتی ورای تصور ما شکل بگیره. حالا کاری به این نداریم، فعلا میخوایم راجع به یک حیات یه خورده آشناتر صحبت بکنیم. گفتم دیگه هی میخوایم بدبینانه در نظر بگیریم. خب پس یه سیاره سنگی باشه، شبیه زمین باشه، تو منطقه گلدیلاکس باشه. گلدیلاکس یعنی چی؟ اسمش که از اون قصه کودکانه گلدیلاکس، همون موطلایی میاد، ولی منظور اینه اون بازه، اون فاصله ای از ستاره که حالا تقریبا میتونیم بگیم آب مایع توش بتونه وجود داشته باشه. خب نه خیلی نزدیک باشه نه خیلی دور باشه. کما اینکه حالا تو بحث یه خود جلوتر بریم راجع به اکسترومفیل ها بخوایم صحبت بکنیم، اون حیات غیر عادی که تو همین سیاره خودمون هم داریم، میبینیم که اگر زمین از این هم گرمتر بود یا از این هم سردتر بود، باز هم امکان حیات توش بود. ولی خب این حالا یه حالت ایدئالیه دیگه که بهش میگیم گلدیلاکس، منطقه نوار سبز به نوعی، اون منطقه‌ای که میتونه توش حیات احتمال بیشتری داره برای وجود داشتن. 5 تا 20% سیاره ها این حالت رو دارن طبق تخمین دانشمندان. ما کمتره رو در نظر میگیریم، 5%. خوبه؟ حالا فرهاد یعنی الان داره دنبال یه حیاتی شبیه حیات نرمال زمین میگردیم فعلا. آره، دنبال اکستریموفیلا نیستیم، فرازمینی میخوایم بگیم. فرازمینی. آره. یعنی چیزی که شبیه ماست، چیزی که شبیه ما یا حیات حتی کربنی تر از ما. بله حیات کربنی، اون حیاتی که میشناسیم. خب بله. خب پس حالا 300 میلیارد ضرب در 5% میشه 15 میلیارد سیاره شبیه به زمین. میخوایم راجع به این 15 میلیارد ببینیم حالا چقدر. بازم دارم میگم تو کهکشان خودمونه، کاری به 2 تریلیون کهکشان دیگه نداریم. خب راجع به حیات هم داریم صحبت میکنیم، حیات تک‌سلولی فقط. یعنی حیات ممکنه به شکلی که اصلا نمیتونیم تصورش هم بکنیم وجود داشته باشه، ولی ما میخوایم همین یه نمونه رو میشناسیم دیگه. حیات کربنی وابسته به آب، همونطور که گفتی، حیات کربنی وابسته به آب رو میخوایم راجعش صحبت بکنیم، اونم تک‌سلولی. میخوام ببینم احتمال وجود حیات تک‌سلولی چقدره تو یه سیاره‌ای که شبیه به زمین باشه. خب چند تا پارامتر رو در نظر گرفتم. من اینجا پارامترها رو نوشتم و درصد احتمالی که الان دانشمندا بهش معتقدن. خب ممکنه دانشمون یه مقدار عقب جلو بشه، یه خورده این عددا هم تغییر بکنه، ولی ما تقریبا الان یه حالت بدبینانه‌ای رو میخوایم در نظر بگیریم. اولا سیاراتی که شبیه به زمین باشن، طبق برآورد دانشمندها 60%شون احتمال وجود آب مایع توشون هست. کما که ما میبینیم آب مایع توی یه شرایطی مثل قمر اروپا هم که در یک منطقه کاملا یخزده است، 25 کیلومتر یخ وجود داره، اما اونجا هم به دلیل اون حالت گرمایشی که از داخل داره، اون انبساط و انقباضی که گرانش مشتری بهش وارد میکنه، میدونیم که آب مایع در اونجا هم وجود داره. اما اینجا میخوایم راجع به آب مایع جاری صحبت بکنیم. 60% سیاراتی که شبیه به زمین هستن آب مایع توشون وجود داره. پس یه عدد، یه ضریب 6 اینجا داشته باشیم. احتمال وجود جو مناسب چقدره؟ یعنی که اون تعادل شیمیایی و اون محافظتی که میتونه بکنه از اون حیاتی که توش به وجود میاد، اینم 50%. پس یه ضریب نیم هم اینجا داریم. احتمال وجود عناصر لازم که این خیلی تو کیهان فراوونه. البته فراوان نسبت به، گفتیم دیگه دفعه پیش، کل عناصر غیر از هیدروژن هلیوم کلا 2%، اما این فراوانیه به هر حال مقداری هست که تو همه سیارات باشه. عناصری مثل آهن، مثل کربن، مثل کلسیم، مثل نیتروژن، این چیزایی که لازم داریم، اکسیژن، اینهایی که برای یک حیاتی شبیه حیات زمین باشه 100%. خیلی جالبه. یعنی دانشمندان میگن این عناصر تو همه سیارات شبیه به زمین هست، به میزان کافی هست. احتمال وجود منبع انرژی پایدار با فرض اینکه تو اون منطقه قرار گرفته باشه 80%، که یک منبع انرژی پایداری همیشه باشه برای اینکه بر اون آنتروپی غلبه بکنه و بتونه حیات شکل بگیره. احتمال یعنی دمای خورشید مناسب، ما، یعنی شبیه خورشید ما برای اون سیاره خاص، درسته؟ بله بله. ممکنه ببینید یه ستاره‌ای خیلی سردتر از خورشید ما باشه، اون وقت گلدیلاکسش میاد نزدیکتر. ممکنه یک ستاره خیلی گرمتر از خورشید ما باشه، اون وقت گلدیلاکسش میره دورتر. خب با همه اینها این احتمال رو 80% در نظر گرفتن. احتمال دمای مناسبی که با وجود آب مایع هم راستا باشه 70%.
احتمال تشکیل مولکول‌های عالی که خب شرایط خیلی خاص‌تری داره، اونم 70%. خب با همه این شرایطی که گفتیم، و احتمال زمان کافی، یعنی اون سیاره اصلا اینقدر عمر بکنه که توش حیاتی شکل بگیره، اینم 80%. همه این ضرایب کاهنده رو در هم ضرب بکنیم میرسیم به یه عدد حدوداً 9 خورده 10%. خب به 10% میرسیم که این 10% رو پس اینجا داشته باشیم، یعنی یه ضریب 1/10 اینجا داشته باشیم. حالا بریم سراغ اینکه حیات چقدر در واقع امکان زیست دامنش چقدره. اینجا ما با یک موجوداتی سر و کار داریم که در سیاره خودمون هستن که بهشون میگیم اکستریموفیل، که تقریبا هم خیلی هاشون رو اخیراً کشف کردیم. خب من تیتراشون رو میگم که چه انواعی رو کشف کردیم، واسه این دیگه رشته شماست، لطفاً کمکم بکنید در موردش. و اگر اسماشون رو میدونی، اسماشون انقدر پیچیده است که مثلا نمیتونم به زبون بیارم، احتمالاً تخصص شماست، شما بهتر میتونید بگید. خواهش میکنم. حالا من چند تا رو آماده کردم، امیدوارم بتونم بگم. یک سری اولا ترموفیل یا هایپر ترموفیل داریم، یعنی گرمادوست ها، اونایی که میتونن تا بالای 120 درجه سانتیگراد زنده بمونن تو دهانه های آتش فشانی، تو چشمه های آب گرم، کف اقیانوس ها، بدون نور خورشید، فقط با انرژی گرمایی زمین. خیلی هاشون که شبیه اون شرایطی که گفتم توی قمر مشتری، زیر 25 کیلومتر یخ مثل قمر اروپا، بدون نیاز به خورشید زنده میمونن. در مورد اینا توضیحی هست که اضافه بکنید؟ بله، اینا فقط چند تا اسما رو حالا من پیدا کردم. امثالی هست، امثال از این باکتریا هست به نام پیرولوبوس فوماری که اینا حالا این مورد خاص رو تو نزدیک منافذ گرمایی اعماق اقیانوس پیدا کردن که همونطور که گفتی برخی از اونها در دمای بالای 110 تا 120 درجه سانتیگراد رشد میکنن و همون ترموفیلا هستن. اینا هستن دیگه، الان دارن همین الان تو روی زمین اینا رو پیدا کردن و دارن در واقع 110 درجه از مخیله ما خارجه، یعنی آب داره میجوشه و اون حیات اونجا هنوز داره فعالیت میکنه. این نشون میده که دامنه حیات یه خورده گله گشادتر از اون چیزیه که تا حالا فکر میکردیم. حالا از اون بر میریم سراغ در واقع سرمادوست ها، اونایی که تا منفی چند ده درجه سانتیگراد زنده میمونن تو یخهای دائمی قطب جنوب، باز اعماق اقیانوس ها، شرایطی مثل شرایط سیاره مریخ یا مثل تایتان یا مثل انسلادوس، این قمرهای مشتری و زحل. باز از اینها چیزی رو دارید معرفی بکنید؟ ولی اینا رو بهشون اصطلاحش بگم ساکروفیل میگن، حالا درسته، ساکروفیل ها، بله، سرمادوست ها. اینا هم حالا صفر و زیر صفر هم دیگه گفتی زندگی میکنن. حالا جاهاشو من پیدا کردم، همون یخهای قطبی اینا رو پیدا کردن تو یخچال‌ها، اعماق اقیانوس که هنوز خیلی سرده و دریاچه‌های زیر یخ قطب جنوب. چند تا نمونهش اسمشون واقعا برای خود منم سخته تلفظش، کولویلیا ساکریوتریا که این آبهای سرد قطب شمال جدا کردن، و یکی دیگه هم هستش به نام کلادیبوناس نیوالیس که این جلبکیه که باعث ایجاد پدیده برف صورتی یا برف هندوانه‌ای در مناطق قطبی میشه. بنابراین اینا زنده میمونن تو سرما. حتی من میدونم که الان خود رشته خودم که داریم کار میکنیم تو زمینه سلول درمانی و ژن درمانی، ما سلول‌ها رو باید فریز کنیم دیگه که بتونیم اینا رو مثلا نگه داریم برای آینده توی لیکوید نیتروژن یا نیتروژن مایع. و خب اون ماده‌ای که باید اضافه کنیم به این سلول‌ها یه ماده‌ای باید باشه که از جلوی تشکیل کریستال یخ رو بگیره که این سلول‌ها زنده بمونن. و خب الان DMSO دیمتیل سولفاکساید استفاده می‌کنن، ولی الان پروتئین‌هایی پیدا کردن تو بعضی از ماهی‌های قطب شمال که اونا تو 0 درجه دارن زندگی میکنن و این پروتئین ها مانع یخزدگی این سلول ها میشن. یعنی از اون نظر هم یه سری مولکول ها و یه سری سلول هایی به وجود اومدن به خاطر این پروتئین ها که غشاشون خیلی سفت شده و این واکنش های شیمیایی رو خیلی کند کرده. یعنی از نظر مکانیستیک هم بخوایم نگاه کنیم تونستن کریستالای یخ رو کنترل کنن که تشکیل نشه. بنابراین نه تنها سلول وجود داره بلکه حتی جانورانی هم دارن در همین سرماهای 0 درجه و زیر صفر هم دارن در قطب‌های شمال و اینا قطب جنوب زندگی میکنن. بنابراین حالا اسمشون خیلی مهم نیست ولی همچین باکتریایی و موجوداتی هستن که در سرما زندگی میکنن. این که گفتی به من یه ایده‌ای داد در مورد مسئله هایبرنیشن و اینکه ما بتونیم فضانوردها رو منجمد بکنیم و بفرستیم به سفرهای خیلی طولانی. فکر میکنم با پیشرفت این فناوری و ببینیم این باکتری داره از چه ساختاری استفاده میکنه به اون موضوع شاید بتونه کمک بکنه.
خیلی جالبه. حالا این پروتئین، حالا اسمش الان یادم نیست دقیقاً، آنتی فریز پروتئین، حالا بگیم پروتئین‌های ضد یخ، کمپانیایی دارن تو همین امریکا کار میکنن که بتونن تجاری سازی کنند. و خب توی صنعت میگم خود کار من خیلی کاربرد داره، چون وقتی مولکول عالی به کار میبریم مثل دیمتیل سولفوکساید، این درسته خنثی کاری نداره با سلول، خیلی فقط جلوی کریستال یخو میگیره، ولی به هر حال ممکنه یه اثرات منفی داشته باشه. ولی اگه پروتئین طبیعی بتونیم بذاریم داخل کنار سلول که بتونه اونو جلوگیری کنه از یخزدگیش، خیلی جالبه. بنابراین برمیگرده به همون مسئله که حیات و بعد هی داره دامنه حیات گسترده و گسترده‌تر میشه. دقیقاً. بریم سراغ یک نوع دیگه، هالوفیل ها، نمک دوست ها، که شوری 5 تا 10 برابر آب دریا و اقیانوس ها رو میتونن تحمل بکنن. یه جاهایی مثل دریاچه ارومیه خودمون، مثل بحرالمیت، و اینا فتوسنتز غیر سبز دارن، یعنی بدون کلروفیل تولید انرژی شیمیایی میکنن. بله، من فقط اسمشو بگم، هالوباکتریوم سالیناریوم. این حالا اسم باکتری دوستان، حالا واقعا علمی حالا احتیاج هم نیست واقعا یاد بگیریم یا حفظ کنیم، ولی وجود دارن. من فقط اسمشون رو میگم که بدونین که اینا طبقه بندی شدن و به هر حال مکانیزماشون خیلی هاشون شناسایی شده که چجوری دارن مقاومت میکنن در مقابل شوری چند برابر آب دریا. و اینو درست گفتم که خیلی هاشون همین اخیراً کشف شدن، نه؟ بله، اینا فکر میکنم چند دهه گذشته است. حالا من تو این زمینه خب من میکروبیولوژی خوندم خودم، ولی خب دهه مثلا 70 خوندم، اون موقع نبود اینا. حداقل من اون موقع یادم نیست که اینا مثلا تو باکتریولوژی یا میکروبیولوژی که ما میخوندیم خیلی به اینا اشاره میشد، ولی به نظر میاد تو این چند دهه گذشته خیلی از اینا از اعماق اقیانوس‌ها یا از قطب شمال و جنوب کشف شدن و خیلی جالبه. خب حالا به اون گرمادوستا من یادم رفت بگم، یک باکتری هست به نام ترموس اکویتوس که این همون تگ پلیمریز یا اون پلیمریزیه که ما تو پی سی آر یا واکنش چین ریاکشنی هستش که ما میخوایم دی ان ای رو تکثیر کنیم. قبلا نمی‌دونن که چجوری باید اینو تکثیر کنن. یعنی ما میدونیم که دی ان ای دو رشته است و این از هم باز میشه در اثر گرمای حدود 70 80 حدود 90 درجه و بعد دوباره به هم میچسبه و نمی‌دونن که چجوری اینو تکثیرش کنن. آقایی که این مولکول در واقع باکتریا رو توی آب‌های جوشان همین یلوستان امریکا کشف کرد، آقای کریبی مولی سال 1985 6 اینو کشف کرد و فهمید که باکتریایی هستن تو اون آب‌های جوشان که دارن زندگی میکنن و دی ان ای دارن و دارن دی ان ایشون رو تکثیر میکنن و اون تگ پلیمریز اسمش تگ، الان دیگه خیلی باب توی همین فیلدی که من هستم و خب بکنم سال 94 5 جایزه نوبل گرفت، چون در واقع انقلابی وجود آورد که میتونید شما اینو اضافه کنید به ریاکشنی که داری انجام میدی بدون که بخوای اینو گرم و سرد کنی. یعنی اون پروتئین اونجا استیبله و شما دائما میتونید این رشته دی ان ای رو باز کنید و این پلیمریز بره دوباره بازها رو اضافه کنه و دوباره اینا به هم بچسبن، دوباره باز بشن و 20 بار انجام بشه و شما یک رشته دی ان ای تکی میتونید 2 به توان 30 رشته داشته باشید که در واقع میتونید اون رو یه جورایی مشاهده کنید روی ژل و این خیلی کاربرد داشت و اصلا انقلابی ایجاد کرد در زمینه ژنتیک و بایوتکنولوژی و این هم یکی از همون باکتریای ترموفیل و گرمادوستن که خیلی کاربرد داره الان توی بایوتکنولوژی و صنعت ژنتیک و مسائل اینجوری و حتی در تشخیص بیماری ها پی سی آر. حالا خیلی دوستان ممکنه شنیده باشن این پلیمریز چین ریاکشن به اساسش همین باکتری ترموس اکویتوس هستش. بسیار عالی. خب بعدی اسیدوفیل ها یا آلکالیفیل ها، دوستداران pH افراطی، چه pH نزدیک به 0 چه pH بالای 10، که اینا کسایی که با pH سر و کار دارن میدونن که این یعنی چقدر اسیدیته یا چقدر باز. حالا در مورد اینا هم اگر حالا اینم اسم خاصی دارم تو ذهنم نیست ولی داشتم میگشتم دنبالش ببینم که خب دوستان میدونن که یه باکتری ما تو معدهمون داریم به نام هلیکوباکتر پیلوری. این هلیکوباکتر اگه درمان نشه باعث سرطان متاسفانه میشه و به حالا همینجا دوستانی که به حال مشکلات معده دارن یا سوزش دارن یا درد دارن به حال با دکتر مراجعه کنن و برای این باکتری چک بشن، چون خیلی موقع بدون علائمه و در طولانی مدت ممکنه باعث زخم معده بشه و اگه درمان نشه ممکنه سرطان بشه و الان نسبت به 3-4 دهه گذشته خیلی دیگه میتونیم جلوی این سرطان رو بگیریم و دانشمندی که اینو کشف کردن جایزه نوبل گرفت چند سال پیش و جالبه که رو خودش تست میکرد که ببینه که چجوری اینا زنده میمونن و اینم یک جور اسیدوفیله، چون ما pH معده‌مون حدود 1 یا 2 ولی کلاسیکال
اکستروفیل نیست، به خاطر اینکه میاد دور خودش یک حاله تشکیل میده که بتونه خنثی کنه اون اسید، ولی خودش تو اسید زندگی نمیکنه. ولی این که شما مثال زدی اینا واقعا باکتری هستن که تو اسید زندگی میکنن و یه مقدار فرق دارن. آره، ولی این هلیکوباکتر اون اکستریموفیل کلاسیک نیست در واقع، ولی نمونه جالبیه که باکتری‌ها میتونن با محیط اسید بسیار پایین، معده ما 1 و 2 دیگه، 1 تا 2 تقریبا اسیدش و قشنگ اونجا زنده میمونه. آره، یه نمونه‌ایه که میتونه خوش سازگار کنه با اسید و برای ما خب جالبه که بدونیم یه باکتری داره تو اسید، چون اسید 1 و 2 رو شما HCl یا اسید کلوریدریک 1 و 2 رو اگه شما یه قطره رو دستتون بریزید قشنگ دستتون رو میسوزونه و ممکنه از این ور بره از اون ور بیاد بیرون. بنابراین معده ما یه پوششی داره که میتونه جلوی اینو بگیره و اون باکتری داره اونجا زندگی میکنه دیگه. اون باکتری هم همین کاری و اینم یکی از شاهکارهای تکاملیه دیگه که یه باکتری تونسته این زره رو برای خودش تشکیل بده در مقابل یه همچین اسیدی. بعد باروفیل ها رو داریم یا پیزوفیل ها، فشار دوست ها، اونایی که تو 100 برابر فشار جو زنده میمونن، مثلا مثل گودال ماریانا که 11 کیلومتر عمقشه در اعماق اقیانوس. من برای اینکه این بتونیم یه درکی داشته باشیم یه مثالی براتون بزنم از فشار در اعماق اقیانوس. شما مثلا اگه 5 کیلومتر برید، 5000 متر برید در اعماق اقیانوس، 100 تن فشار روی سرتون قرار میگیره. یعنی مثل اینه که 1400 نفر رو دوشتون قلمدوش شدن. یه همچین فشاریه. حالا این 5 کیلومتره، داریم راجع به 11 کیلومتر یعنی عمیق‌ترین نقطه اقیانوس صحبت میکنیم که اونجا هم ظاهراً باکتریایی هستن که زندگی میکنن، یعنی حیات تو یک همچین فشاری. حتی فکر میکنم جانوران پرسلولی هم دیده شده توی اون اعماق. بله هستش. حالا این خیلی عجیبه واقعا. حالا اسمشو من یکیشو بگم، با هر گروه من یه اسمی گفتم، شوانلا بنتیکا، این هم یکی از باکتریایی که تو اون فشار و حتی همونجوری که شما گفتی چند هزار برابر فشار جو زمین ممکنه باشه و هستن. اینا بیشتر قشاهاشون رو تغییراتی دادن که بتونن مقاومت کنن. واقعا مکانیزم خیلی جالبی داره که از نظر بیولوژیک چه تغییراتی دادن که بتونن چنین فشار واقعا وحشتناکی رو تحمل کنن. بنابراین همچین فشاری هم باید جزء اون فاکتورایی بیاریم که ممکنه حیات درش وجود داشته باشه، چون در ستاره ها و سیاره های دیگه ممکنه چنین فشارهایی باشه. ستاره که نه، سیاره منظورمه. بله بفرمایید. یه نمونه دیگه که میخوام اسم ببرم رادیوفیل ها هستن، تشعشع دوست ها، که تحمل تشعشعاتی هزاران برابر کشنده تر برای هر موجودی که میشناسیم مثل پستانداران مثل خودمون رو دارن. دی ان ای خرد شدهشون رو ترمیم میکنن. اخیراً تو چرنوبیل یه قارچی رو پیدا کردن دیگه که نه تنها زنده مونده بود بلکه انگار به نظر میسه از تشعشعات داره تغذیه میکنه. یعنی اون اشعه گاما دیگه پر انرژی ترین نوع فوتون دیگه، اون رو داره جذب میکنه، به انرژی بیوشیمیایی تبدیل میکنه که حتی یه اسم گذاشتن گفتن رادیو سنتز میکنه، به جای فتوسنتز داره رادیو سنتز میکنه. و دیگه از این وحشتناکتر برای حیات نداریم که دی ان ای رو خورد میکنه و اینها ترمیمش میکنن. خیلی جالبه، چون خب قسمتی که من خودم خیلی علاقه دارم و پوشم این مقدار حالا قبلا پژوهش کردم، اینا همون سیستم ترمیم دی ان ای ما تو سلولامون، همه موجودات زنده تقریبا سیستم‌های ترمیم دی ان ای داریم که هم پروتئینایی هستند و بدون این سیستم‌های ترمیمی ما همین الان هم سریع بین میریم. و حالا اگه شما در مقابل تابش نور خورشید قرار بگیرید، یووی خورشید یا اشعه گامای خورشید دی ان ای شما رو آسیب میزنه. و چرا که ما سرطان نمیگیریم، خیلیامون سرطان پوست نمیگیریم؟ به خاطر همین سیستم‌های ترمیم یا سرطان‌های دیگه ترمیم میشه. بله ولی این سلول سرطانی دارن دائم تشکیل میشن و بدن اونها رو ترمیم میکنه یا از بین میبره. حالا مکانیزمش خیلی پیچیده‌تره، ولی یکی از اینها حالا شما گفتید داینوکوکوس رادیودورانس، اتفاقا دیورانسش از دیوریشن یعنی مقاوم به رادیوس، که اینا همون که گفتی دوزهای خیلی بالایی از پرتوها رو که انسان واقعا شاید در چند ثانیه از بین ببره و دی ان ایشو کامل بشکنه. و خیلی عجیبه واقعا این سیستم ترمیمشون. من خودم حالا دانش کمی دارم تو این زمینه، ولی در مقابل این باکتری باید برم بیشتر بخونم ببینم چه جوری داره ترمیم میکنه، چون خیلی عجیبه. پرتو گاما واقعا دی ان ای رو خورد میکنه و این میتونه دوباره اینا رو اسمبل کنه دیگه کنار هم دیگه این دی ان ای رو. و شگفت انگیزش میدونید چیه؟ اینه که تمام اینایی که اسم بردیم با ما فک و فامیلن. با همه اینا ما جد مشترک داریم و این احتمال وجود داره که یک زمانی
بتونیم با فناوری مثلا مهندسی ژنتیک قابلیت‌های اینا رو به دست بیاریم. همون چیزی که حالا توی فیلم‌های ابرقهرمانی مارول می‌بینیم عملاً خیلی هم دور از دسترس نیست، فقط به قول انگلیسی‌ها it's a matter of time. غیر ممکنه فیزیکی نیست، فقط اینه که بالاخره یه روزی بهش دست پیدا می‌کنیم. بله. فقط یه نکته دیگه اضافه کنم، دوستان ممکنه بپرسن که خب ما کجا میدونیم که اینا فامیل ما هن یا باهاشون جد مشترک داریم؟ خب همین که اینا دی ان ای دارن. دی ان ای از 4 تا باز ATCG تشکیل شده که ما حداقل چیزی که ما میدونیم، حالا آر ان ای هم هست، حالا با اون کاری نداریم، ولی همه موجودات روی زمین اونایی که زنده هستن ما میشناسیم دی ان ای دارن. حالا ویروس ها آر ان ای دارن، بعضی از اونها حالا بین زنده و غیر زنده هستن، ولی حداقل از روی بازهای عالی ما میتونیم بفهمیم که ما جد مشترکی داشتیم و این دی ان ای قبل از این که حتی موجودات زنده به وجود بیان یه جورایی حالا میگن بوده و بعد وارد سلولای زنده شد و حالا اون بحثش شده، ولی این نشون میده که ما همگی با هم فامیل خیلی قدیمی چند میلیارد سال هست. دقیقاً. و به قول ریچارد داکینز اصلا ما نیازی نداریم که سنگواره‌ای پیدا بکنیم، فسیلی پیدا بکنیم. الان با شناخت دی ان ای این فک و فامیل بودن ما با سایر جانوران کاملا مشخصه. حتی نیاز نداریم یک سنگواره پیدا بکنیم، کما اینکه سنگواره پیدا کردن خیلی اتفاق نادریه و اینکه پیدا میکنیم واقعا یه معجزه است. توی اون شرایط یه سنگواره باقی بمونه. همین تعدادی که پیدا کردیم خیلی هم معجزه‌وار بوده و الان دیگه به جای رسیدیم که نیازی بهشون نداریم. واقعا نیاز نداریم. همین باکتریایی که من اسپردم، حالا با همه باکتری ها و حتی بعضی از ویروس ها، شما وقتی سیکونس و اون ردیف دی ان ای رو با هم مقایسه کنید اشتراکات خیلی زیادی داریم. شما برخی از این باکتری ها پروتئین هایی دارند و آنزیم هایی دارند که تو ما هم هست، یعنی یه سری بهش میگن هاوس کیپینگ جین ها هستن که همون واکنش ها رو انجام میدن که تو سلول های ما انجام میدن. یعنی واقعا نه یکی نه دوتا، ممکنه ده ها و صدها ژن و پروتئین باشن که دقیقاً همون چیزی که تو همین باکتری مقاوم به تابش و یا گرمایی هست در ما هم هست. بنابراین اینا رو قشنگ میشه الان ردیفیابی کرد و طبقه بندی کرد و رسید به اون حالا انسستوری که حالا قبل از اون خیلی شاید نتونیم بدونیم، ولی به حال اون مرز حیات و غیر حیات. ولی اینا برای دوستانی که حالا ممکن سوال تو ذهنشون پیش بیاد اینه که اینا قشنگ مشخص شده، طبقه بندی شده و شواهد بسیار زیادی هست. بله. متاسفانه در مورد انسان یه خورده مقاومت هست دیگه. ما وقتی مثلا گربه و ببر و شیر و پلنگ رو میبینیم اصلا تعجب نمی کنیم که اینا با هم فک و فامیلن، ولی راجع به انسان که صحبت میشه یه مقدار مقاومت ذهنی هست که خب شاید هم بشه قابل درک باشه. خب اما میخوام از اشرف مخلوقات اسم ببرم. یعنی اگر که این اصطلاح ساده لوحانه و بچگانه‌ای که من خیلی بدم میاد ازش اگرم قراره باشه وجود داشته باشه، در مورد این جونوری که میخوام بگم صدق میکنه. اونم چیزی نیست جز حضرت تاردیگرید. خرس آبی فکر میکنم ترجمهش میکنم. موجود تک سلولی هم نیست، اتفاقا پرسلولیه، زیر میکروسکوپ هم به راحتی دیده میشه و همه جا هم هست، دور بر ما هم هست. الان حتی ممکنه روی لباس منم باشه، روی بدن منم باشه. اینها دمای نزدیک به 0 کلوین منفی 272 درجه سانتیگراد زنده میمونن. تو مثبت 150 درجه سانتیگراد زنده میمونن. تو فشار چند هزار اتمسفر. میخوایم بدین چند هزار اتمسفر یعنی چی؟ اون گودال ماریانا که گفتم 11 کیلومتر در اعماق اقیانوس، اونجا فشار 1100 اتمسفر. داریم راجع به چند هزار اتمسفر صحبت میکنیم. در مقابل تشعشعات گاما، تشعشعات ایکس، تو خلأ کامل فضا زنده میمونه. تو خشکی کامل که حتی یک مولکول آب نباشه، اصطلاحاً کریپتوبیوز، اگه درست میگم، کریپتوبیوز میکنه، یعنی متابولیسم خودش رو به 0 میرسونه. یعنی از یک موجود زنده تبدیل میشه به یک گرد و غبار. من میتونم اینطوری برای خودم در نظر بگیرم. به یک موجود غیر زنده تبدیل میشه، هر موقع یه قطره آب بریزی روش دوباره میشه موجود زنده. 2013 هم توی قطب جنوب 400 نوع باکتری پیدا کردن که اینا 120,000 سال زیر 800 متر یخ تو تاریکی مطلق پنهان بودن و دوباره به زندگی برگشتن، شبیه همین. ولی واقعا تاردگریدا موجود عجیبی هن. در هر شرایطی اینا زنده میمونن. اگر ما بخوایم بگیم کدوم یعنی موفق ترین موجود زنده روی سیاره زمین، موجودی که شناختیم، واقعا همینه. اشرف مخلوقات.
چه شرایطی دیگه از این شدیدتر میتونیم ایجاد بکنیم که یه موجودی توش زنده بمونه. عکس خیلی بامزه‌ای هم هست ازش، ببینید اصلا چقدر موجود بامزه‌ای توی اینترنت سرچ بکنید یا حتما شما تصویرش رو توی ادیت فیلم قرار میدید. این به نظر من این نشون میده که واقعا حیات، حالت حیات طوریه که در حتی شرایط بسیار وخیم به قول محیطی از بین نمیره و طوری خودش رو ادپت میکنه که واقعا تصورش هم دشواره. همین در واقع موجودی که شما اشاره کردید و حالا بعداً فکر کنم میخوای بهش اشاره کنی که کدوم قمرها در کجاها ممکنه چه حیاتهایی وجود داشته باشه و اختر فیزیکدانها و یا اختر زیست شناسان به خیلی خوشبینن که بتونن اینجاها چنین موجوداتی رو پیدا کنن و شاید هم پیدا کردن ولی دارن شواهد بیشتری رو جمع میکنن کنارش. حالا بفرمایید. من در یک جمله بخوام این صحبت‌ها رو خلاصه بکنم اینه: زندگی خیلی کم توقع‌تر از چیزیه که ما فکر می‌کردیم تا حالا. و حالا یه جمله یه مقدار افراطی‌تر هم بعضی از دانشمندان بهش معتقدن اما خیلی روش اجماع نیست. میگن حیات قانون طبیعته نه استثناء. یعنی اگه زمین این مسیر رو رفت چرا سیارات دیگه نرن؟ خب این جمله هنوز به عنوان یک قانون علمی پذیرفته شده نیست، یعنی اجماعی روش نیست، چون توی علم قانون یعنی تکرار پذیر و آزمون پذیر و ما فقط همین یه نمونه رو داریم. ما فقط حیات روی زمین رو داریم دیگه. یک نمونه است. درسته گونه های مختلف داریم اما یه نمونه است دیگه. هممون فک و فامیل هم هستیم و یک گونه حیات هستیم. با این یه نمونه نمیتونیم نه قانون میتونیم بسازیم نه آمار میتونیم بگیریم. طبیعتا باید یه مقدار گمان زنی بکنیم، یه مقدار تخیلمون رو به کار بگیریم. ولی خیلی از دانشمندا با این جمله همدلن. چرا؟ چون اولا میگن حیات خیلی زود در زمین ظاهر شده. یعنی عمر سیاره زمین 4.5 میلیارد ساله. تقریبا 4 میلیارد سال پیش 3.7 حالا به یه شکلی که گفته میشه، به محض اینکه یعنی سیاره زمین آروم گرفت، از اون جهنم سوزان مذاب در اومد، حیات توش انگار شکل گرفته. خیلی زود این اتفاق افتاده. پس انگار که خودش یه اتفاق خیلی زودرسیه. و اینکه شیمی حیات اصلا چیز عجیب و غریب و پیچیده‌ای نیست. درسته پیچیده است اما اونقدری پیچیده نیست که اتفاق نیفته. انگار خیلی آمینو اسیدها مولکولای خیلی رایجی ان. تو شهاب سنگ‌ها بارها و بارها کشف شدن که حالا حتی یکی از نظریات پیدایش حیات روی زمین نظریه پانسپرمیاست دیگه، که میگه اصلا شاید حیات روی زمین شکل نگرفته، از طریق شهاب سنگ‌ها از یه جای دیگه ای اومده روی زمین. اینم نظریه‌ای که خیلی روش دارن الان یه مدارک و شواهدی هم پیدا میکنن اما همچنان جزء نظریات نسبتا ضعیف به حساب میاد. فراد یه چیزی که اشاره کنم، افرادی مثلا آقای استیون جی گولد و افراد شبیه اون اشاره میکنن که ما اگه نوار حیات رو برگردونیم عقب هم چیزی ممکنه شکل نگیره، ولی از اون ور خب دانشمندان متفکرانی هستن که میگن نه، همین که شما اشاره کردی حیات احتمال شکل گیریش خیلی بیشتر از چیزی که ما قبلا میدونستیم و نمونهش هم در انتخاب طبیعی و تکامل وجود داره. مثلا چشم ما چند جور مختلف کانورجنس یا همگرا شده. مثلا چشمی که در اختاپوس هست یه مقدار فرق داره با چشمی که مثلا ما مهره‌داران داریم، چون شبکیه اختاپوس یه جور دیگه است عصب بیناییش. و یا مثلا در آگاهی کانشسنس در ماها به وجود اومده ولی در اختاپوس هم که اصلا خیلی قدیم ما از هم جدا شدیم وجود داره به نحوی، چون اختاپوس یکی از موجودات زنده‌ایه که خیلی کانشسنس قوی داره بالاست و خیلی هم جالبه تحقیقاتی که من دیدم در مورد اختاپوس ها رو انجام میدم. بنابراین تکمیل فرمایش شما بله، نه تنها حیات حتی آگاهی هم به نظر میاد که احتمال شکل گیریش بیشتر چیزی بوده که قبلا متصور می‌کردیم. حالا راجع به احتمالش حالا جلوتر صحبت کنیم چون فرمول دریک رو هنوز می‌خوایم ادامه بدیم. الان وسط فرمول دریک پرانتز بزرگ باز کردیم راجع به حیات که ببینیم حیات خیلی دامنه وسیع‌تری داره از اون چیزی که شاید مثلا چند ده سال پیش فکر می‌کردیم. و اینکه اون آزمایش معروفی که مولکول‌های تشکیل دهنده دی ان ای آر ان ای یعنی اون بازهای نوکلئیدیتی توی شرایط آزمایشگاهی شکل گرفتن و ما دیدیم که این امکان وجود داره، یعنی یک شرایطی شبیه به شرایط اولیه زمین رو توی آزمایشگاه ایجاد کردن و اون آمینو اسیدها تشکیل شدن. درست میگم؟ اگر جای اشتباه کردم لطفا منو تصحیح کنید. بله درست فکر کنم آزمایش میلر بود فکر کنم. آزمایش آقای میلر بله که بعد حالا تکرار هم شد، یعنی اون شرایط اولیه زمین رو بازسازی کردن و بعضی آمینو اسیدها بعضی از مولکول‌های عالی تشکیل شد. بله. پس مواد اولیه حیات ظاهرا همه جا هستن.
این همین موضوعاتی که باعث میشه احتمال استثنایی بودن حیات رو به شدت بیاریم پایین. به نظر میاد که حیات خیلی راحت تر از اون چیزی که فکر میکنیم شکل میگیره. اکستریموفیل هایی که گفتیم در واقع مرزهای تعریف ما از مکان قابل سکونت رو کیلومترها جابجا کردن. و نکته خوبی رو اشاره کردی توی صحبتت، اون همگرایی فرگشتی، یعنی چشم که اشاره کردی، حتی بال ها هم چند بار به صورت مستقل در گونه های مختلف ظاهر شدن و تکامل پیدا کردن. یعنی اصلا انگار طبیعت خود به خود به سمت بعضی از راه حل ها هل داده میشه. حیات اگه شروع بشه تو یه سری مسیرهای قابل پیش بینی میفته. قواعدش هم چیه؟ قواعد فرگشتی. این رو میدونیم در هر جای جهان اگر اتفاق بیفته، حیات اتفاق بیفته، قواعد بعدی دیگه تکامله. و این اتفاقا آقای داکینز توی تور پارسالشون فکر کنم دفعه قبل هم اشاره کردم یا دفعه قبل که با هم صحبت میکردیم، اینو خیلی ازش سوال میکردن و تاکید میکرد که ایشون فکر میکنه اگه حیاتی در جای دیگه باشه، در سیارات دیگه، حالا تو منظومه شمسی یا خارج از منظومه شمسی، به احتمال قریب به یقین حیاتی که شبیه حیات انتخاب طبیعی داروینی روش داره کار میکنه. یعنی ایشون معتقده که خیلی بعیده که یه جور دیگه پیش بره، چون مثالش در روی زمین هم داریم میبینیم که شاخه‌های مختلف رفته ولی هنوز تحت تاثیر انتخاب طبیعی قرار میگیره. و به نظر میاد انتخاب طبیعی، حالا بین فلاسفه علم مقدار بحثه که آیا قبل از حیات هم بوده، یعنی انتخاب طبیعی قانونیه که وجود داره، وقتی حیات شکل گرفته داره هی اثر میذاره روی همین انتخاب طبیعی، شبیه بقیه قوانین فیزیک که حالا اونم بحث جالبیه که حالا اگه بتونم شاید با دکتر صمدی در مورد این مسئله صحبت کنیم که آیا قوانین فیزیک بودند و جزء هستی هم هستن که به نظر میاد اینطوره، فقط انسان اومده اینا رو کشف کرده، یعنی چیزی نبوده که مثلا ما آورده باشیم روی در واقع حیات و این در واقع اصلا evolution by natural selection یا تکامل بر اساس انتخاب طبیعی فقط مختص حیات نیست. شما الان میبینید حتی الگوریتم هایی رو ما داریم میسازیم مثلا میگن الگوریتم تکاملی، یعنی بر پایه اون ساخته شدن. این یک قاعده طبیعیه و اینقدر سهل و ممتنعه که اون دفعه هم صحبت کردیم زمانی که داروین اینو مطرح کرد خیلی ها گفتن اصلا چرا زودتر از این به این فکر نرسیده بودیم. این که خیلی ساده است، خیلی اصل طبیعیه و چرا قبل از این بهش فکر نکرده بودیم و پیچیدگی حیات و گونه ها رو بر اساس اون توضیح ندادیم. بگذاریم. خب ما هنوز نمیدونیم دقیقاً حیات چجوری شروع شده. گفتم نظریه‌های مختلفی وجود داره و اینکه آیا این مسیر ساده‌ای بوده، به نظر میاد یه خورده ساده بوده، یا اینکه یه تصادف فوق‌العاده نادریه که الان این احتمال این موضوع داره خیلی کمتر میشه. ولی در واقع شاید اینجوریه که شیمی عالی فراوونه ولی عبور از شیمی به زیست شناسی سخته. ممکنه اینطور باشه. گفتم الان ما مدارک و شواهدی داریم که اینطوری نیست، ولی خب این رو نخواهیم به عنوان یک گزاره دقیق علمی اگر بپذیریم، اما چند تا گزاره قابل دفاع داریم همین الان. اول اینکه حیات احتمالاً پدیده رایجیه با توجه به این صحبتایی که کردیم و حیات با قوانین فیزیک و شیمی سازگاره و قوانین فیزیک و شیمی در تمام جهان یکسانه. این رو میدونیم. عناصر هم در تمام جهان تقریبا یکسانه. پس اون جمله اولیه رو که گفتم روش اجماع وجود نداره رو من میخوام اصلاحش بکنم. بگم که حیات شاید قانون طبیعت نباشه، ولی طبیعت هیچ دشمنی با گذر از شیمی به زیست نداره. این رو میتونیم با اطمینان بگیم. همه اینا هم البته وابسته به اکتشافات آینده است. یعنی حتی یه دونه باکتری یا فسیل باکتری ما تو مریخ پیدا بکنیم، کل این صحبت‌ها ممکنه جابجا بشه و کلی ما بتونیم دیتای جدید داشته باشیم. یه کتابم من میخوام معرفی بکنم، خوشبختانه ایرانم فکر میکنم نشر مازیار چاپ کرده، چون الان ندارمش نمیتونم با اطمینان بگم، ولی فکر میکنم نشر مازیار باشه. کتاب What is Life? How Chemistry Becomes Biology. کتاب حیات چیست؟ شیمی چگونه زیست شناسی شد. فوق العاده است. این عنوان خودش کلی راجبش میشه فکر کرد. شما دارید کتاب رو؟ اون کتاب رو ندارم، ولی صحبتتون بفرمایید. منم یک کتاب معرفی کنم که به تازگی ترجمه شده داخل ایران، دوستان بتونن این هم استفاده کنن. بسیار عالی. من فقط یه نکته دیگر راجع به این بگم، چون خیلی‌ها بحث آنتروپی رو مطرح میکنن. میگن در جهان یک قانونی وجود داره به نام آنتروپی که میگه از نظم به بی‌نظمی پیش میریم. حیات که درست برعکس اینه. پس چرا باید شکل بگیره؟
اما اتفاقا مقالات و پژوهش‌های بسیاری وجود داره که الان صحبتش مفصله، اما من میتونم اسمش رو لیستش رو بدم، معرفی میکنم، شما هم قطعا دارید، حتما میتونید توی در واقع کپشنتون قرار بدید که اصلا راجع به همین موضوع صحبت میکنه که اتفاقا حیات نه تنها آنتروپی رو کاهش نمیده بلکه افزایش میده و لازمه اصلا فیزیک جهان اینه که حیات هم باشه. انگار همون که میگه حیات قانونه نه استثنا رو اینجا خیلی از مقالات پژوهشی هست که در این مورد حتی صحبت میکنه. یکی از اون مقالات رو من اسمش رو اینجا دارم، اصلا اسمش اینه Maximum Entropy Production Principle and Origin of Life، سال 2025 این مقاله که اصلا راجع به همین موضوعی که اصلا چرا آنتروپی میتونه کمک بکنه به تشکیل حیات. این کتاب رو معرفی بکنم. این کتاب انگلیسیشو من دارم، How Life Works، آقای فیلیپ بال نوشتن. این که با آقای فیلیپ بال هم صحبت کردم پارسال، مهمون من بودن. ایشون برای چند دهه ادیتور نیچر بودن و فیزیسیست هستن، فیزیکدان هستن، ولی الان بیشتر نویسندگی میکنن و تو حوزه‌های مختلف نوشتن و دید خیلی جالبی دارن. من خیلی دوست دارم دیدگاهی که ایشون دارن و همینجا دکتر رحمجوی عزیز تشکر میکنم، کتابو پارسال به من معرفی کردن به محض که چاپ شد و من هم با آقای رضا امیر در پادکست مهرانگیز دوستان ممکنه بشناسن، بله ایشون صحبت کردم و ایشون علاقه‌مند شدن و ترجمه کردن و من هم افتخار داشتم ویراستار علمیش باشم و فکر میکنم در مسائلی که تو ایران به وجود اومد اینا اینو عقب افتاد، ولی خوشبختانه با نشر نوین تونستم همکاری کنیم و من اجازهشو از خود ایشون و ناشر به طور رسمی و قانونی گرفتیم و تمام مسائل قانونیش رعایت شده و همینجا بگم امیدوارم در آینده ایران بتونه این مسائل کپی رایت هم رعایت بشه که حقوق نویسندگان و مؤلفان حفظ بشه. ولی به هر حال این کتاب ترجمه شده الان نشر نوین، حالا من لینکشو میذارم، دوستان میتونن تهیه کنن، هم هارد کپیش هست هم الکترونیک. تو این کتاب آقای فیلیپ بال در مورد سازوکار زندگی صحبت میکنه یا حیات، نه لزوما معنی حیات، ولی اینکه در واقع ما اسم گذاشتیم چگونه زنده ایم، اسم ترجمه فارسیش از چگونه زنده ایم و اینجا خب از سطح دی ان ای شروع میکنه میره به سطح آر ان ای، پروتئین ها و سلول و بافت و اندام ها و موجود زنده و بعد میرسه به اون انتخاب طبیعی که اون دیدگاه رایج ژن محوری رو یه مقدار به چالش میکشه و به صورت سامانه محور داره به زندگی نگاه میکنه، به حیات و موضوع هدفمندی، خودسازماندهی و خودمختاری موجودات زنده که حالا به بحث اراده آزاد هم یه جور دیگه ربط داره که حالا واردش نمیشم، ولی کتابی که واقعا جالبه. حالا امیدوارم به زودی بتونیم مهمون آقای دکتر صمدی، آقای دکتر کاریرات که همین چند وقت پیش مهمون من بودن و خود آقای رضا امیر باشیم یه در مورد این کتاب صحبت کنیم فصل به فصل و بعد که بتونیم در آینده مهمونای دیگری هم دعوت کنم بتونیم در مورد خود موضوع حیات. اخیراً من گفتگویی با آقای پوری آزادی و آقای دکتر کاریرات داشتم در مورد همین حیات که چطوری از شیمی به در واقع بیولوژی و بیوشیمی میرسیم. دوست داشتید میتونید اونو ببینید، هم صوتی و هم ویدیویی هستش که مقدار خب علمی شده، تخصصی شده، ولی دوستانی که علاقه‌مندن مقدار تخصصی تر ادامه بدن، ولی کتاب خوبیه، اسمش هست چگونه زنده ایم و امیدوارم بتونید بخونید و لذت ببرید. بفرمایید. دقیقاً عالی. یاد کردین از دوست خوبمون آقای پوری آزادی که دقیقاً اصلا روی این موضوع خیلی تخصصی داره کار میکنه و من به خاطر همینم خیلی صحبتامو تو این قسمت خلاصه کردم، چون تخصص افرادی مثل ایشونه و خودتون و دوستان دیگه زیاد وارد مباحث زیست شناسی نشن به عنوان یک کودک کنجکاو بهتره. خب برگردیم به اون فرمول دریک. تا اینجا گفتیم که حیات پس خیلی دامنه وسیعی داره، اکستریموفیل ها رو دیدیم، پس حیات تک‌سلولی احتمال خیلی بالایی داره برای شکل گیری. اون ضرایب رو اگه در هم ضرب بکنیم گفتیم دیگه حیات تک‌سلولی با این نگاهی که داریم به اکستریموفیل ها حدوداً 10% در یک سیاره شبه زمین تشکیل میشه و این ضریب 1/10 رو اینجا نگه داریم. بریم حالا برای اینکه بخش جذاب ماجرا ببینیم حالا حیات تک‌سلولی چطوری میتونه به یک حیات هوشمند با تمدن و وسایل ارتباطی تبدیل بشه. چند تا مرحله تکاملی رو باید پاس بکنه. اولا تکامل حیات تک‌سلولی به چند سلولی چقدر احتمال داره؟ دانشمندا در حال حاضر عدد 1/10 رو براش در نظر میگیرن، میگن 10% اگه یه حیات تک‌سلولی باشه امکان داره که پرسلولی بشه، یعنی 90% ممکنه که تا ابد میلیاردها سال حیات در یک سیاره باشه و همچنان تک‌سلولی باشه. خب
خیلی بدبینانه اینو است بر دیگه. اساس چه شواهدی فرهاد جان میبینن که سلولی بتونه ببینید تکثیر بشه؟ زیست حالا شناسی آزمایش انجام میشه. آماریه، میگم تخصص بله. من نیست، من این عدد رو گرفتم، اما اینکه پارامترهاشون دقیقاً چیه دقیقاً واقعا من نمیدونم. ولی خب خب این شواهد خیلی علمی پشت این بدبینانه است. مسئله است و این بله بله آمارها حتما قطعی. همینطوره. بله. یک چون آماری. برای دیدگاه دوستانی که حالا میشنون دارن بیشتر سوال میپرسن. بله. ما داریم راجع به آمار و احتمالات صحبت میکنیم. خیلی از این اعداد، حالا مثلا همین دوست خوبمون پوریا آزادی اگه بیاد اینجا شاید خیلی از این اعداد رو بتونه بالا پایین بکنه. خب ولی ما داریم یک عددی رو در نظر میگفتیم دیگه، ضرایب بدبینانه رو میزنیم، آخرش میخوایم به نتیجه گیری برسیم. یه ذره بالا یه ذره پایین خیلی فرقی در ماجرا نمیکنه. حالا میبینیم چرا. خب پس این 10% احتمال تکامل چند سلولی، تک سلولی به چند سلولی، احتمال ظهور هوش، خودآگاهی و توانایی حل مسئله. حالا یک موجودی پرسلولی شده چقدر احتمال داره که توانایی حل مسئله پیدا بکنه؟ این رو دانشمندا 5% در نظر گرفتن. باز عدد خیلی پایینیه. خب که یک موجودی به جایی برسه که بتونه یه سری مسائل رو حل بکنه. معمولا هم اولین مسائلی که ما میخوایم حل بکنیم اینه که چجوری بخوریم و چطور خورده نشیم. از اینجا شروع میشه همه چی. درسته؟ احتمال، حالا رسیدیم به موجود پرسلولی که میتونه مسئله حل بکنه، چقدر امکان داره که ساختار اجتماعی بسازه، یعنی زبان بسازه، فرهنگ بسازه، ممتیک داشته باشه و نهایتا تمدن ایجاد بکنه. احتمال این رو هم میگن 8%. یه عددیه. خب حالا این موجودی که فرهنگ پیدا کرده، تمدن پیدا کرده، مثلا تصور بکنید 10,000 سال پیش خودمون، خب چقدر احتمال داره که فناوری‌های ارتباطی رو توسعه بده، به جایی برسه که از امواج رادیویی استفاده بکنه، به جایی برسه که فضاپیما بسازه؟ اینم میگن 50%. یعنی اگه برسه به این که تمدن داشته باشه، احتمال این که 50 احتمال داره که فناوری‌های ارتباطی رو هم شکل بده. این عددا رو در هم ضرب بکنیم میرسیم به یه عدد 2/10,000، یعنی 2/100%. خب یه 1/10 از قبل داشتیم، این 2/100% رو هم بذاریم ضرب بکنیم در اون عدد 15 میلیارد سیاره شبیه زمین، میرسیم به 300,000 تمدن هوشمند در کهکشان راه شیری، که عدد خیلی بزرگه. خیلی بالا، خیلی بالا این عدد. حالا به خاطر اینه که میگم اگه یه ذره بالا یه ذره پایین خیلی هم فرقی نمیکنه. بشه اصلا 10,000 تا، بشه 100,000 تا، بشه 50,000 تا، به هر حال خیلی فرقی نمیکنه. یه سری اعداد احتمالی با یک احتمال منطقی در نظر گرفتیم و به این عدد رسیدیم. حالا دکتر آزادی میتونه بیاد چند تا از این عدد رو بالا پایین بکنه با توجه به تخصصش، باز این عدد یه ذره بالا میره یه ذره پایین میره، خیلی فرق نمیکنه. از کجا هم فرهاد اینا؟ حالا کجا هم؟ به اسم پارادوکس فرمی. خب حالا یه چیز قبل از اینکه بریم سراغ پارادوکس فرمی بگم، اونم اینه که باز پارامترهای دیگه رو میتونیم در نظر، یعنی اگر بخوایم خیلی دقیق‌تر این فرمول دریک رو محاسبه بکنیم، یه سری پارامترهای دیگه هم میتونیم در نظر بگیریم که بعضیاش بدبینانه تر و بعضیاش خوشبینانه تر میشه. خب فقط اینا رو میخوام تیتروار بگم برای دوستانی که خیلی هوشمندانه دنبال جزئیات هستن و کنجکاون دنبال این موضوع هستن، میتونیم این پارامترها رو هم در نظر بگیریم. یکی این که موقعیت ما در کهکشان یه موقعیت خوبیه به نسبت برای ایجاد حیات. چرا؟ ما تقریبا در لبه های کهکشان هستیم، یعنی یه مقدار خلوت‌تره، چگالی ستاره ها کمتره اینجا. احتمال، یعنی هر چقدر به مرکز کهکشان نزدیک میشیم اونجا خطر انفجارهای ابرنواختری زیاده، پرتوهای کیهانی خیلی شدیدتره، یه مقدار جای شلوغ‌تریه و احتمال اینکه ببین مثلا اگر یک سوپرنووایی در نزدیکی، حالا این نزدیکی که میگه من باز ابعاد کیهانیه دیگه، مثلا توی 40 سال نوری اون ورتر منفجر بشه، خیلی راحت میتونه حیات رو به کلی در زمین از بین ببره. یعنی اون پرتو گامایی که میرسه به زمین رو کاملا لمگزره بکنه، نابود بکنه. خب این اتفاق خب احتمالش کمه دیگه، به خاطر اینکه توی منطقه خلوت‌تری در کهکشان هستیم. اینو میتونیم به عنوان یک پارامتر در نظر بگیریم. اون هر چقدر میریم به سمت مرکز کهکشان اونجا شلوغ‌تر و در واقع پر از تصادمه. یا مثلا وجود قمری مثل ماه برای ما خیلی مؤثر بوده که حیات شکل بگیره. اولا باعث تثبیت محور چرخش زمین شده، باعث اون کاهش نوسانات شدید آب و هوایی شده،
اون جزر و مد باعث شده که این چرخه های خیس و خشکی که داشته باشیم. یه پادکستی عرفان خسروی عزیز داره به اسم خداحافظ دریا که اصلا راجع به همین صحبت میکنه که ما چطور از موجودات آبی به موجودات خشکی تبدیل شدیم. این جزر و مده خیلی مؤثر بوده تو این موضوع که حالا اونجا میتونید گوش بدین، خیلی جذابه. و حتی وجود سیاره بزرگی مثل مشتری باعث شده که اولا یه سری مواد مؤثر رو کشونده به داخل منظومه و از طرف دیگه خیلی میتونه نقش محافظتی داشته باشه. اخیراً شوماکر لوی یه استروید خیلی بزرگی بود که برخورد کرد به سیاره مشتری که اگه همچین چیزی برخورد میکرد به زمین، قشنگ اتفاقی وحشتناکتر از 65 میلیون سال پیش که دایناسورهای بزرگجثه سرمون غرس کرد ممکن بود اتفاق سر ما بیفته. اما انگار مشتری از ما مراقبت کرد، این در واقع محافظ سیاره منظومه شمسی، و اجازه نداد که به سمت ما بیاد. هرچند که بعضی‌ها میگن که این دیده برعکس هم هست، یعنی گاهی اوقات مشتری باعث میشه تازه یه سری از اینا بیان به سمت منظومه، اونا رو میکشونه. که یه پستی اصلا من تو اینستاگرام راجع به همین دارم که مشتری آیا نگهبان ماست یا قاتل ماست. بخوایم ریز بشیم پارامتر زیاده، یعنی میتونیم همینجوری ته فرمول دریک رو پر بکنیم با این پارامترها و نهایتا به یاد. اما مسئله اینجاست که اینقدر تعداد ستارگان زیاده که هر چقدر این عددا رو بیاریم پایین بازم به یه عدد بزرگی تاش میرسیم که غیر قابل اجتنابه. حالا به قول شما، حالا اگر این همه هستن کجان؟ فرهاد جان ببخشید یه سوال دیگه بپرسم از دیگه بریم سراغ اون مسئله فرمی. ما کتابی رو اخیراً داریم ترجمه می‌کنیم به نام Into the Unknown، نوشته خانم کرسی جانسون که ایشون مهمون من بودن، یه مدت رئیس انجمن نجوم امریکا بودن و استاد دانشگاه ویرجینیا. من خودم شخصا خیلی دوستشون دارم، هم به خاطر نوع دیدگاهشون و هم کتابی که نوشتن. این تو دانون میشه در ناشناخته ها یا به طرف ناشناخته ها. تصمیم نگرفتیم اسمش رو چی بذاریم، ولی ایشون همین مسائلی که شما تا حالا صحبت کردین رو به نحو دیگه تو این کتاب مطرح کردن. ولی یه موضوعی که اینجا سوال پیش میاد، یکی از اون فاکتورهایی که توی همین فرمول میشه در نظر گرفت، مدت زمانی که چنین تمدن‌هایی میتونن آشکار بمونن، یعنی میتونن قابل آشکار سازی باشن، که ایشون 4 تا سناریو رو میچینه که حالا بعد به فرازمینی‌ها که میرسیم که اون تئوریای توطئه میاد، یکیش میگه که حالا مثلا حکومت‌ها اینا رو از ما پنهان کردن و اینا هستن و اومدن و به حال ایشون میگه میشه باشه، من قبول ندارم ولی میشه یه احتمال کوچیکی براش داشته باشیم که اومدن ولی سیاستمدارا و قدرتمندا دارن ما رو از ما پنهانشون میکنن. حالا با اون کاری نداره، فکر کنم شاید بخوای اشاره کنی بعداً. ولی نکته‌ای که اشاره میکنه میگه ممکنه این تمدن‌ها اگه به مرحله هوشمندی شبیه ما رسیده باشند، حالا در حد انسان، خودشونو نابود کردن. یعنی اشاره میکنه به تکنولوژیکال ادولسنس، اشاره میکنه که ما الان در اون نوجوانی فناوریمون هستیم و اشاره میکنه و مواظب باید باشیم چیزایی که تشکیل میدیم، بمب‌های اتمی یا مثلا هوش مصنوعی شبیه این، که خودمون رو منقرض نکنیم، چون واقعا مقیاس میلیون سالی داریم نگاه میکنیم. حالا غیر از که اونا ممکنه خیلی پیشرفته‌تر باشن، ما رو اصلا اهمیت ندن به ما، یا اینکه خیلی حالا دور باشن نتونن تماس بگیرن. اینم نکته جالبیه، شاید تو فرمول بشه در نظر گرفت که این تمدن‌ها بودن خودشون رو از بین بردن، میدونی، یعنی یه فاکتور کوچیک هم شاید بشه تو این فرمول اشاره کرد به این مسئله. موافقی با این مسئله؟ فرمول دریک در مورد وجودشونه، در مورد اینکه چرا ما نمیبینیمشون میرسیم به همین پارادوکس فرمی. حالا وجود دارن ولی اینکه ما چرا نمیبینیمشون، حالا باید در واقع راجع به فیلتر بزرگ صحبت بکنیم که همون نکته‌ایه که شما در موردش گفتید، اون بلوغ فناورانه که ممکنه اصلا اگر بهش نرسیم به نابودی تمدن برسه. و یکی از پاسخ‌ها به پارادوکس فرمی همینه. حالا پارادوکس فرمی چیه؟ همینی که الان به نظر هممون رسید که اگه جهان اینقدر بزرگه و احتمال وجود حیات هوشمند اینقدر زیاده، پس چرا نیستن؟ کجان؟ چرا نمیبینیمشون؟ 1950 انریکو فرمی که نوابغ فیزیک جهان بوده که البته شاید اونقدری که باید در سایه بزرگایی مثل آلبرت اینشتین و مکس پلانک و اینها، شاید اونقدری که باید ما نمیشناسیمش، اما بی‌نظیر بوده این نابغه. این پارادوکس رو مطرح کرد و یه تعدادی هم پاسخ خودش داد و حالا اون پاسخ‌هایی که خیلی معروفتر هستن و من یه چند تاشو بهشون اشاره میکنم. یکی از این پاسخ‌ها در واقع توضیحی ترسناک برای این سکوت کیهانی.
همین نظریه The Great Filter، نظریه فیلتر بزرگ. میگه شاید تو مسیر تکامل از حیات ساده میکروبی تا یه تمدن پیشرفته چند تا مرحله خیلی سخت هست که مثل فیلتر عمل میکنن. اینا جلوی شکل‌گیری و گسترش حیات هوشمند در مقیاس کهکشانی رو میگیرن. حالا این فیلتر میتونه در گذشته ما باشه، مثل همین که گفتم تبدیل حیات تک سلولی به چند سلولی، خب که ما ازش عبور کردیم، میتونیم بگیم آخیش ما از این عبور کردیم. ولی میتونه در آینده ما باشه. این ترسناکه. یعنی تمدن‌های پیشرفته شاید خودشون رو نابود میکنن. جنگ هسته‌ای، بحران آب و هوایی، نابودی اکوسیستم یا هوش مصنوعی. شاید همه اینها باعث میشه که یک تمدن نرسه به اون جایی که بتونه یک تمدن نزدیک خودش رو پیدا بکنه. و اگه فیلتر بزرگ پشت سر ما باشه که خب خیلی خوش شانس بودیم، ولی اگه پیش رومون باشه، این یعنی که هر تمدنی درست قبل از گسترشش در کهکشان به یه دلیلی از بین میره که این میتونه سرنوشت احتمالی محتوم خود ما هم باشه. یه جمله‌ای داره نیک بوسترام که میگه اگه تو مریخ ما یه نشانه‌ای از حیات پیدا بکنیم، خب قاعدتا خیلی خبر جذابیه، ولی اگر این حیات منقرض شده باشه، یعنی اگر فسیل پیدا بکنیم، خبر خیلی وحشتناکیه. یعنی معنیش اینه که حیات خیلی رایجه ولی ما فیلتر بزرگ رو هنوز رد نکردیم و مقابلمون قرار داره. این ترسناکه. برای پاسخ به پارادوکس فرمی یه نویسنده به اسم استفان وب یک کتابی نوشته که یه اسم خیلی طولانی داره. اسم کتاب اجازه بدید من پیداش کنم. If the universe is teeming with aliens, where is everybody? 75 solution to the Fermi paradox and the problem of extraterrestrial life. این اسم کتابه که فارسیش میشه اگر جهان پر از بیگانگان است پس همه کجا هستند؟ 75 راه حل برای پارادوکس فرمی که 75 تا پاسخ داده. که حالا ما یه چند تایشو من فقط انتخاب کردم از این 75 تا، 4-5 تاشو که براتون میگم. اولا این که حالا یکی از احتمالات اینه، به قول شما شاید اصلا هیچ تمدن هوشمند دیگه‌ای تو کهکشان وجود نداره. اینم یه احتمال دیگه، اصلا شاید نیستن واقعا. شاید اصلا هوشمند شدن نتیجه گریز ناپذیر تکامل نیست. شاید ما یه باگ تکاملی هستیم. ببین انقلاب شناختی برای ما حدود 70,000 سال 100,000 سال پیش اتفاق افتاد دیگه. در برابر حیات 4 میلیارد ساله اگه نگاه بکنیم میگه اتفاق خیلی ناگهانیه دیگه. شاید قرار نیست این اتفاق همه جا اتفاق بیفته که یه انقلاب شناختی اتفاق بیفته و موجوداتی پیدا بشن که تمدنی تشکیل بدن و دنبال حیات در سایر نقاط جهان بگردن. این هم یه احتماله. پس یکی از پاسخ‌ها به در واقع پارادوکس فرمی. اشاره کنم به این صحبتات. ببخشید تا اخیرا من 2-3 ماه پیش مهمونی داشتم، کتابی نوشتم به نام A Series of Fortunate Events که حالا تو این کتاب بله بررسی میکنن که اون شهاب سنگی که به زمین خورده اگه نیم ساعت حساب کردن، اگه نیم ساعت زودتر یا دیرتر میخورد ممکن بود میخورد تو دریا و اون گوگرد هایی که اومده بود بالا و اون فضا رو سیاه کرده بود و تاریک کرده بود و دایناسورها منقرض شدن و فضا برای پستانداران وجود اومد که ما هم خب به حال در ادامه اون هستیم به وجود. اما ایفه در واقع ایفایی هستش که ممکن بود و اون دیگه شاخه ما دیگه نمیومد جلو. اگه هوش به قولی هوش انسانی به وجود نمیومد. بنابراین به قول شما شاید انقدر مراحل مختلفی فیلترهای مختلفی وجود داره که حیات هم به وجود اومده و توی مراحل یه جای حذف شده. یعنی ما چند صد هزار سال یا چند میلیون سال حد اکثر هومو نالدی و هومو ارکتوس اینا تو زمین بودن. قبل از اون میلیاردها سال حیات بوده ولی انسان نبوده. ولی منظورم اینه که این فیلترها شاید اصلا 70-80 تا فیلتر هم بیشتر باشن، خیلی بیشتر باشن. خیلی زیادن. و نهایتا می‌بینید اگر این اتفاقات نمی‌افتاد الان ما اینجا نبودیم که این سوالات رو بپرسیم. مسئله همینجاست. مسئله اینجاست که یه زمانی مثلا توی کتابای درسی به بچه‌ها میگفتن ببینید چقدر همه چی دقیق تنظیم شده، یه ذره اگر این ورتر بود نمیشد، یه ذره این اون ورتر بود نمیشد. ببینید اینقدر جهان بزرگه، همین الان دیدیم دیگه. این احتمال اینقدر زیاده. بذار اینجوری مثال بزنم تنظیم دقیقو. اگر شما برید مثلا میخواید یک لباسی بخرید از یک مغازه‌ای، یه مغازه زیر پله،
که کلا انواع لباسهایی که توش هست مثلا 15 مدل، و اگر یک لباسی پیدا کنید که دقیقاً فیت شماست، تعجب آوره. خیلی اتفاق نادر و عجیبیه. میتونیم بگیم واقعا یک معجزه رخ داده، یک شگفتیه که توی کلا این 15 تا 20 تا لباسی که توی این مغازه کوچیک اندازه زیر پله هست، یه لباسی فیت من پیدا شده. ولی اگر برید توی یک فروشگاه زنجیره‌ای عظیمی که میلیون ها گونه لباس هست و اونجا یه لباس فیت خودتون پیدا کنید، داره تعجب میکنید؟ نه دیگه اونجا معجزه اتفاق نیفتاده، صرفاً از تعداد زیادی اتفاق یکی از اونها به درد من خورده که الان من اینجا هستم. خیلی ساده است. اصل انسان نگرم بهش میگن دیگه. حالا همونطور که اشاره کردی، اولا یه دوره بازگشتی داره برخورد شهاب سنگ‌های عظیم به زمین. هر 20 میلیون سال ما یه تصادم شهاب سنگی داریم، ولی الان 65 میلیون ساله که این اتفاق نیفتاده. خیلی عجیبه که ما الان اینجاییم از این نظر، چون دوره بازگشتش گذشته و اتفاق نیفتاده. چون دوره بازگشت اینجوریه دیگه، ممکنه 100 میلیون سال هم این اتفاق نیفته، ممکنه مثلا تو 10 میلیون سال 4 بار این اتفاق بیفته. یه چیز بازی آمار و احتمالاتیه. و به هر حال ما الان اینجا هستیم چون 65 میلیون ساله که اون اتفاق عجیب نیفتاده. از یه طبیعیدان معروف قرن 20 به اسم جی هالدین یه سوالی میپرسن در مورد طبیعت که حتما برای شما آشنا هست. میگن که با نگاهت به طبیعت درباره ذهن خداوند چه نتیجه‌ای میگیری؟ که خیلی طعنه‌آمیز جواب میده. میگه که اگه از روی آفرینشی که الان وجود داره بخوام در مورد خالق قضاوت بکنم، مطمئنم که علاقه افراطی به سوسکا داره. بله. چون که سوسکا از 5 انقراض بزرگی که 99% حیات رو در این جهان منقرض کرد، از 3 تاش جون سالم به در بردن. 300 میلیون سال تو این سیاره هن. حالا اگه من بخوام جواب بدم به این پرسش، راجع به تاردیگریدا صحبت میکنم، اونا اشرف مخلوقاتن. حالا آقای هالدین در مورد سوسکا گفته. خب این پس یکی از پاسخ‌ها به معمای یا پارادوکس فرمی. یکی دیگرش که خیلی بامزه است و سوژه علمی تخیلی جالبیه، فرضیه جنگل تاریکه. میگه که شاید واقعا اینها عمدن خاموشن، نمیخوان خودشون رو لو بدن به دلایل امنیتی، چون یک یا چند تمدنی وجود دارن که اینا مثل مغولا میمونن، هر جا میرن تمدنی پیدا میکنن نابودش میکنن، منابعش رو به تاراج میبرن. برای همین بقیه تمدن‌ها فهمیدن باید ساکت بمونن. ما این که داریم هی سر و صدا میکنیم، شلوغ میکنیم، وویجر میفرستیم، امواج رادیویی میفرستیم، آقا ما اینجاییم بیاین ما رو پیدا بکنین. استیون هاکینگ با این موضوع خیلی مخالف بود، جزو کسایی بود که میگه آقا اینقدر خودمون رو لو ندیم. اگر تمدنی باشه که این امکانات رو داشته باشه، این فناوری رو داشته باشه که بیاد زمین، احتمالاً ما در مقابلش مثل مورچه هاییم، خیلی راحت ما رو له میکنن. اینقدر خودمون رو نشون ندیم به تمدن‌های فرازمینی. این ایده‌ایه که بعضی از دانشمندا دارن راجع به این موضوع و میگن شاید بقیه اینو فهمیدن و ما در یک جنگل تاریکی زندگی میکنیم که به دلایل امنیتی همه سعی میکنن ساکت باشن، ما فقط داریم یکم شلوغ میکنیم. یه ایده دیگه در واقع، یه پاسخ دیگه به پارادوکس فرمی اینه که خب فاصله ها خیلی زیادن. 300,000 تا تمدن الان حساب کردیم دیگه، ولی اینا گوشه گوشه کهکشانن و اینقدر فواصل زیاده و خب ما هممون محدود به قوانین فیزیکیم. قانون فیزیک هم چی میگه؟ میگه بالاترین سرعت نوره و وقتی هم که شما تو سرعت بالا قرار میگیری زمان برات کند میشه. اتفاقی که میفته اینه که بری و برگردی تو سیاره خودت، هیچ کدوم دیگه از خانوادت زنده نیستن. کدوم فضانوردی راضی میشه که همچین سفری رو بره؟ میدونی شاید خیلی ساده اینقدر سفرهای فضایی هزینه سنگینی دارن که کسی رغبت نمیکنه بیاد چند 10 سال نوری به اون برتر ببینه چه خبره. برای همینه که کسی رو نمیبینیم. خب به هر حال قوانین فیزیک همه جا یکسان هستن. ما الان با پیشرفته ترین فضاپیمای امروز به همون ستاره همسایه که گفتیم بغل گوشمونه، همسایه‌مون آلفا سنتوری که 4 سال نوری با ما فاصله داره، با سرعت 200 کیلومتر بر ثانیه بخوایم به سمتش بریم، 6000 سال طول میکشه تا بهش برسیم. کی حاضر همچین سفری رو بره؟ به خاطر همین شاید واقعا این موضوع باعث میشه که
هیچ کس رغبت نکنه اون یکی رو پیدا بکنه و تا حالا این اتفاق نیفتاده. خیلی ساده. حالا یه چیز دیگه هم در ادامه همون فرضیه‌ای که شاید جلوتر از ما باشن، حالا من پیش خودم فرض کردم یه موقع که اصلا بیان در سطح ما باشن، یعنی با همین پیچیدگی، با همین مقیاس تکنولوژی باشن، اصلا شبیه ما هم باشن، یه جایی باشن تو هر آندرومدا 2.5 میلیون سال نوری با ما فاصله دارن. چون همه صحبت‌ها فعلا ما تو کهکشان راه شیری بود، ولی خب ما تریلیون کهکشان داریم، ممکنه اونجاها باشن. ولی 2.5 میلیون سال پیش نورشو دارن از زمین میگیرن. 2.5 میلیون سال پیش ایران زمین رو دارن نگاه میکنن، یعنی هنوز اصلا هیچ انسانی روی زمین نیست. میدونی منظورم اینه که و ما وقت داریم به اونا نگاه میکنیم، من 2.5 میلیون سال پیش اونا رو داریم نگاه میکنیم که اونا هم نیستن. یعنی من پیش خودم فکر کردم که اینم ممکنه یکی از دلایلی باشه که اگرم باشن به خاطر وسعت هستی، حتی اگه همین تکنولوژی رو هم داشته باشیم نمیتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم. یعنی که ما همیشه به گذشته خودمون داریم نگاه میکنیم و 2.5 میلیون سال پیش ما نبودیم، 2.5 میلیون سال بعد هم ممکنه نباشیم، ولی الان نمیتونیم با هم ارتباط برقرار کنیم که بگیم آقا ما اینجاییم، اونا هم بگن ما اینجاییم. بنابراین یه محدودیت فیزیکی فکر کنم اینجا وجود داره کلا. خود این اصلا این یکی از موضوعات شگفت انگیزه برای یک کودک کنجکاو که وقتی به آسمون نگاه میکنید شما دارین به گذشته جهان نگاه میکنید و ستاره‌ای که امروز میبینی ممکنه اصلا الان در حال حاضر وجود نداشته باشه، تبدیل به سیاه‌چاله شده یا کوتوله سفید شده. حتی ما وقتی به خورشید نگاه میکنیم داریم 8 دقیقه پیشش رو میبینیم و همین الان اگه خورشید خاموش بشه 8 دقیقه بعد ما میفهمیم و امواج گرانشیش به ما میرسه و مثل یه قلاب سنگ رها میشیم در فضا. البته نابود بشه، خورشید خاموش بشه که خب هستیم دیگه، گرانشش همچنان هست. خب یکی دیگه از فرضیه‌های برای پاسخ به پارادوکس فرمی اینه که شاید تمدن‌ها خودشون رو پنهان میکنن تحت به خاطر اینکه حفاظت بکنن و رشد طبیعی تمدن‌های دیگر رو مختل نکنن. بهش میگن فرضیه باغ وحش. تو سریال استارترک دقیقاً این هست. حالا کسایی که اگر دیده باشن این فرانچایزو به این صورت هست که سال فکر میکنم 2000 مثلا 300 400 میلادیه، یک در واقع در زمین یک تمدن فرا کهکشانی تشکیل شده که اینها میرن با یک فضاپیماهای بسیار سریعی در نقاط مختلف جهان اکتشاف میکنن و اگر ببینن یک سری موجودات هوشمندی در یک سیاره هستن اما هنوز اونقدر هوشمند نیستن، هنوز که قادر به درک سفرهای فضایی باشن، دخالتی نمیکنن و اجازه میدن که این سیر طبیعیشون رو طی بکنن برای متمدن شدن. حالا یه قانون اینجوری مثلا گذاشتن که یکی از پاسخهای تخیلی به این پارادوکس همینه. موضوع یکی از داستانهای کوتاه من توی همون کتاب اول من که مجموعه داستانهای کوتاه علمی تخیلی بود اصلا همین بود. حالا اون کتاب من زمانی که نوشتم خیلی سنم کم بود، طبیعتاً نثر قوی نداره، اما سوژهش همین بود که اصلا زمین یک در واقع آزمایشگاهیه برای یک تمدن دیگه‌ای و موضوع داستان اینه که دارن یک آدمی رو، یعنی یکی از افراد خودشون رو دارن محاکمه میکنن که تو رفتی یک سری از دانش‌ها رو در اختیار این زمینی‌ها قرار دادی و باعث رشد تکنولوژی اینها به صورت غیر عادی شدی و این شخص رو داشتن محاکمه میکردن. یه همچین موضوعی داشت داستان من. و حالا تمدن‌ها یه طبقه بندی براش داریم تحت عنوان طبقه بندی کارداشف که حالا جلوتر راجبش صحبت میکنن که اونجا تمدن‌ها رو به تمدن نوع 1، نوع 2 و نوع 3 تقسیم میکنه. تمدن نوع 3 که حالا تعریفش رو جلوتر میگم در حدیه که ما واقعا نسبت به اونا مثل مورچه‌هاییم. ما نسبت به مورچه‌ها چجوری هستیم؟ مورچه‌ها برای خودشون یک تمدنی دارن، لونه‌هایی که دارن، با اون سیستم بردهداری دارن، کشاورزی دارن، خیلی چیزا دارن دیگه، درسته؟ اما تمدنشون در مقابل ما مثل ما در مقابل اون تمدن نوع 3 شاید اصلا نمیخوان با ما مثلا نمیتونن با ما ارتباطی بگیرن، شاید اصلا اهمیتی براشون نداریم و اگر هم بیان صرفا از رومون رد میشن. یعنی مثل اینکه یه بزرگراهی رو میخوان بسازن و میبینن چند تا لونه مورچه هست، آیا میرن از اون مورچه ها اجازه میگیرن؟ نه، شخ میزنن اونجا رو و شن میپاشن و آسفالت میپاشن و بزرگراهو میسازن. درسته؟ شاید ما هم نسبت به اون تمدن ها یه همچین چیزی هستیم. و یکی دیگه که بازم ترسناکه از این پاسخ ها اینه که شاید واقعا گذر از تمدن 0 به تمدن 1 یکی از اون فیلترهای بزرگه. دشوارترین مرحله همینه، چون در تمدن نوع 0 که ما هنوز توش هستیم
درگیری تعصبات قومی وجود داره، ایدئولوژی وجود داره، مرزهای سیاسی وجود داره، حماقت‌های جمعی که اکوسیستم رو نابود میکنه، جنگ‌ها رو ایجاد میکنه و این خیلی مرحله بزرگی، یک مرحله گذار خیلی ترسناکیه که رد بشیم و برسیم به تمدن نوع یک که بتونیم این سفرهای بین در واقع ستاره‌ای رو داشته باشیم. اگه اینجا صحبتی نداریم بریم سراغ اون نوع تمدن‌ها رو من یه مرور سریع بکنم. آره نوع تمدن‌ها رو لطفاً بفرمایید. بله. یه آقای به اسم نیکولای کارداشف 1964 اومد طبقه بندی کرد تمدن‌ها رو بر اساس چی؟ بر اساس میزان انرژی که میتونن مهار کنن و مصرف کنن. و گفت ببینید تمدن نوع یک تمدنیه که میتونه تمام انرژی سیاره خودش رو کنترل و استفاده بکنه. یعنی کنترل کامل انرژی خورشید، باد، زمین گرمایی، حتی زلزله. دیدین حالا یه جوکایی میگن برای ژاپنیا، میگن اینا مثلا از راه رفتن آدمان برق تولید میکنن و اینا از خشم آدم‌ها برق تولید میکنن. یعنی واقعا به اینجا برسی که شما از تمام انرژی های موجود در سیارت بتونی استفاده بکنی و این رو کنترل و مهار بکنی. خب طبیعتا ما هنوز به حتی این هم نرسیدیم. اونو بهش میگن تمدن نوع یک. حالا تمدن نوع دو چیه؟ تمدنیه که میتونه تمام انرژی در واقع ستاره خودش رو به کار بگیره. ببین من گفتم راجع به انرژی خورشیدی که ما بتونیم استفاده بکنیم. ببینید ما اگه کل انرژی خورشید رو به اندازه آب یه اقیانوس در نظر بگیریم، سهمی که به زمین میرسه در حد یک قطره از آب اقیانوسه و ما هنوز از اون قطره هم نمیتونیم کامل استفاده بکنیم. درسته؟ ما چند درصد تمدن یک هستیم فرهاد؟ میشه گفت چند درصد؟ اون برآوردی که الان شده خیلی خوشبینانه میگه ما 7/10. ولی از 7/10 تا 1 تقریبا بین 100 تا 200 سال فاصله داریم. یعنی هنوز خیلی کار داریم. 100 تا 200 سال اگر جنگ جهانی اتفاق نیفته که داره میفته، اگر که محیط زیستمون رو نابود نکنیم، اگه هوش مصنوعی ما رو نابود نکنه، بین 100 تا 200 سال فاصله داریم که از 7/10 خودمون رو برسونیم به 1. تازه بشین تمدن نوع یکی که میتونیم سیاره خودمون رو کنترل کنیم. فقط سیاره خودمون رو، انرژی هایی که بهش میرسه، انرژی که در هر لحظه خورشید تولید میکنه، اون سهمی که به زمین میرسه 1/2 میلیارده. از اون 1/2 میلیارد هم ما داریم کسر کوچیکش رو استفاده میکنیم. حالا قراره تازه خودمون رو برسونیم که اون 1/2 میلیارد رو استفاده بکنیم، تازه میشیم تمدن نوع یک. تمدن نوع دو تمام انرژی ستاره‌اش رو به کار میگیره، میتونه مهار بکنه. یعنی حالا یه چیزی هست به اسم کره دایسون میگن، یعنی شما بتونید یک سازه عظیمی رو به دور کامل به دور ستارت شکل بدی که کل انرژی ستاره رو بگیری و منتقل کنی به سیارت. فناوری عجیبیه، اصلا برای ما قابل تصور نیست. این تازه میشه تمدن نوع دو. خب و تمدن نوع سه چیه؟ تمدن نوع سه تمدنیه که انرژی کل کهکشانش رو میتونه کنترل بکنه. این که گفتم ما در مقابلشون همون مورچه‌هایی هستیم که میان بزرگراه از رومون رد میکنن میرن، اینه تمدنی که میتونه انرژی کامل کهکشانیه که توشه کنترل بکنه و مهار بکنه. همین تمدن نوع دو برامون غیر قابل تصوره، چه برسه به 3. بله. و واقعا همینطور که گفتم خیلی طول میکشه. ما تمام این بحران ها رو از سر بگذرونیم، بتونیم خودمون رو یه 100 سال دیگه، 150 سال دیگه برسونیم به تمدن نوع یک. یه سری چیزا هم هست که البته میتونه به این موضوع سرعت بده. به غیر از اینکه حماقت ما میتونه اون رو کاهش بده، اگر ما بتونیم بحث هوش مصنوعی رو درست به کار بگیریم، میتونه کمک بکنه که این موضوع سرعت بگیره. بحث همجوشی هسته‌ای رو اگه بتونیم کنترل بکنیم، یه مرتبه میتونیم خیلی جلو بریم. و چیزایی که کمک کننده هستن به این موضوع، یکی مسئله زبان بین المللی که حالا به دلایل استعماری الان زبان انگلیسیه دیگه، اما به هر حال هست. همین که همه پذیرفتیم که یک زبانی وجود داره که همه اون رو بشناسیم و باهاش صحبت بکنیم، موضوع خوبیه. از اون قبیله گرایی آزاد شدیم، یعنی به تمدن نوع یک ما رو نزدیک کرده. ارز دیجیتال
چیزی که یعنی یک پولی که همه جا برای ما ارزش داشته باشه، دیگه از اون حالت لوکال و محلی در همه چیزهایی که ما رو جهانی بکنه. یعنی که یک سیاره یک پارچه باشیم کمک میکنه که ما به مرحله یک نزدیک بشیم. اتحادیه اروپا خودش یک گام کمک کننده بود به این موضوع. درسته که الان متاسفانه رو به افول رفته، اما یک گام خوبی بود. اصلا وجود سازمان ملل درسته که الان هیچ کاربردی عملا نداره، ولی وجودش ما رو کمک کرد که در واقع به تمدن نوع یک نزدیک بشیم. یکی از کارهای قشنگی که چند سال پیش اتفاق افتاد، لایه اوزون برای ما یک اتفاق فاجعه باری بود. همه نشستیم دور هم، این مشکل رو گذاشتیم روی میز و با همدیگه تصمیم گرفتیم که لایه اوزون ترمیم بشود و شد. این اتفاق افتاد. این رو میتونیم به عنوان یک نکته مثبت در نظر بگیریم. همه با هم تصمیم گرفتیم که CFC رو تولیدش رو کاهش بدیم یا ممنوع بکنیم. همین باعث شد که لایه اوزون الان ترمیم شد و از یک فاجعه زیست محیطی تونستیم خلاصی پیدا بکنیم، حداقل به طور موقت. پس احتمال این هست که ما بتونیم خرد رو به کار بگیریم و تصمیمات جمعی درستی بگیریم. یه نکته دیگه اضافه کنم به فرمایش شما. اخیراً یعنی هنوز منتشر نشده، مهمونی داشتم به نام آقای جیمی متسل، کتابی نوشتم به نام سوپر کانورجنس یا ابرهمگرایی که اونم ترجمه شده و هوشیوار اجازهشو گرفتم خوشبختانه و منتشر میشه داخل ایران. اینجا همگرایی ژنتیک و بایوتکنولوژی و هوش مصنوعی رو ایشون صحبت کردن که در گفتگو با منم خیلی جالب بود. امیدوارم منتشر بشه، دوستان میتونن ببینن. اونجا ایشون هم اشاره میکرد به همین نکته که شما فرمودید در مورد سازمان ملل و اشارهش بود به کنترل مسائل ژنتیکی، ویرایش ژنی و مسائل مربوط به هوش مصنوعی که بتونیم سازمان‌های بین‌المللی داشته باشیم که بتونیم مسائل اخلاقی و حقوقی مرتبط به اینا رو هم بتونیم کنترل کنیم که بتونیم به قول شما برسیم به اون تمدن نوع یک، چون اینا چیزایی که ممکنه ما رو از بین ببره اگه نتونیم کنترلش کنیم. ببخشید بفرمایید. دقیقاً همینطور. خب اگه موافق باشین، چون فکر می‌کنم فرصتمون کم هست و رو به اتمامه، راجع به شکل احتمالی موجودات فرازمینی هم یه چند تا نکته رو با هم صحبت بکنیم. البته خیلی بحث مفصلیه، یعنی میشه ساعت‌ها راجع به صحبت کرد. من فقط تیتروار یه سری چیزا رو بگم. همونطور که قبل‌تر صحبت کردیم، قوانین فیزیک همه جای کیهان ثابتن. خوشبختانه اینو میدونیم. اینجوری نیست که احساس بکنیم گرانش مثلا توی کهکشان آندرومدا یه شکل دیگه‌ایه. نه، همین فرمول نیوتن بهش صادقه، همین فرمول‌های نسبیتی اینشتین بهش صادقه. این رو میدونیم خوشبختانه. وقتی فیزیک ثابته، پس شیمی هم ثابت. عناصر هم که همین عناصرن، یکی بالا یکی پایین، هم عناصر کلی که میتونه حیات رو شکل بده همینایین که میشناسیم. پس چون شیمی ثابته، زیست شناسی هم قوانین احتمالاً بسیار مشابهی داره. این خوشبختانه میتونه به ما کمک بکنه برای گمان زنی های تخیلی خوب. و گفتم دیگه قاعده کلی هم وقتی حیات شکل بگیره اِوولوشن میاد، نچرال سلکشن انتخاب طبیعی روش میشینه، در این هیچ شکی نیست. از دهه 60 به بعد حتی یک علمی تعریف شده به نام اگزوبیولوژی، زیست شناسی فرازمینی، اختر زیست شناسی. همین واژه کلیدی رو اگر جستجو بکنید میتونید مطالب خیلی زیادی رو راجعش پیدا بکنید. فکر میکنم کارل سیگن هم در این زمینه خیلی کار کرده. درست میگم؟ خب حالا ما با دلایل پیدایش حیات کاری نداریم. گفتم تخصص منم نیست، اصلا وارد نمیشم. ولی مهم نیست که کدوم نظریات زیادی داریم دیگه در مورد پیدایش حیات، که گفتم دیگه تخیلی ترینش اینه که آقا اصلا از جای دیگه اومده، اصلا در زمین شکل نگرفته، با شهاب سنگ ها اومده. الان هم دیدیم دیگه، اکستروموفیل ها به ما نشون دادن که این احتمال وجود داره که یک موجود زنده‌ای تونسته باشه دووم بیاره از این اتفاق عظیمی که شهاب سنگی از یک سیاره دیگه‌ای رسیده باشه به ما. ولی وقتی که حیات ایجاد میشه دیگه درگیر بازی بقا میشه. بازی بقا هم قواعدش نچرال سلکشن، انتخاب طبیعیه. پس احتمالاً حیات در هر جایی شکل بگیره به نظر ما یه کمی آشنا میاد. یه جور غریبه است اما آشناست، غریبه آشناست. درسته؟ حالا مثلا این فیلم آواتار هست که موجوداتی که میبینید توی اون سیاره پاندورا اگه اشتباه نکنم، میبینید دیگه گیاهان و موجوداتی که هستن
هم شبیهن به چیزایی که میشناسیم، هم شبیه نیستن، ولی منطق درستی داره. چون بر اساس قواعد طبیعی پیش میره، احتمالاً گیاهان هم یه همچین شکلایی داشته باشن، احتمالاً موجودات شکارچی هم یه همچین شکلایی داشته باشن، یکم اینور یکم اونور. مشکلی که من دارم با موجودات هوشمند فرازمینیه که اینها رو توی فیلم ها و توی تخیلات خیلی شبیه ما در نظر میگیرن. همین یه سر دو گوش، یه شعر بچگانه‌ای بود میگفت چش چش دو ابرو، دماغ و دهن یه گردو. یعنی اصلا دلیلی نداره که در یک جای دیگه‌ای هم یک موجود هوشمند فرازمینی تکامل پیدا کرده باشه ولی همین چش چش دو ابرو، دماغ و دهن یه گردو باشه. اینش مشکل داره. چرا این اتفاق افتاده؟ خیلی ساده، برای اینکه هالیوود به تفکرات ما شکل داده و زمانی که جلوه های ویژه هنوز اونقدر قدرت نداشتن، ما گرافیک کامپیوتری نداشتیم، ناچار بودن یک هنرپیشه ای رو، حالا مثلا از هنرپیشه های قد کوتاه کوتوله ها استفاده میکردن یا خیلی قد بلند ها استفاده میکردن، اما نهایتا یه انسان باید بازی میکرد این نقش رو، یه لباس عجیب و غریبی بهش میپوشوندن یا یه گریمی میکردن و میگفتن این موجود فضایی. ولی اصلا دلیلی نداره که موجود فضایی همینجوری باشه، یه سری با یه گردنی، با یه شونه‌ای، با یه دو تا دست، دو تا پا، دو تا گوش، دو تا چشم، حالا نهایتا دماغش رو مثلا حذف میکنن، مثل ولدمورت معمولا شخصیت‌های منفی رو دماغشون رو حذف میکنن. حالا اینم یه قاعده روانشناختیه. اینجوری می اومدن در واقع این موجودات فضایی رو نشون میدادن. برای همینم اون عده‌ای که توهم زدن که موجودات فضایی دیدن اکثرا همون شکلی میدیدن، همون شکلی که استیون اسپیلبرگ توی فیلم برخورد نزدیک از نوع سوم به ما نشون داد، یا مثل ایتی. اخیراً هم که یه چند ماه دیگه فیلم جدیدی از حضرت اسپیلبرگ خواهیم دید که راجع به همین موضوع هست و من خیلی هیجان زده و کنجکاوم برای دیدن این فیلم. امیدوارم بعد از این همه سال که فیلم‌های ضعیف دیدیم از در واقع توی این سال‌ها این فیلم جبران بکنه و بعد از مدت‌های فیلم خوب ببینیم. پس گفتم یه خورده چهره موجودات فرازمینی، حالا چه غیر هوشمندش چه هوشمندش، باید آشنا باشه ولی غریبه باشه در عین حال. حالا اصول کلی چیه؟ اگر یه موجود زنده‌ای وجود داشته باشه حتما به انرژی نیاز داره دیگه، باید انرژی رو تامین بکنه که بر آنتروپی غلبه بکنه. میبینیم دیگه وقتی یه موجودی از زنده به غیر زنده تبدیل میشه، یعنی به لاشه تبدیل میشه، بلافاصله آنتروپی این رو از هم میپاشه. پس باید انرژی رو تامین بکنه، پس باید غذا بخوره. برای اینکه غذا بخوره باید یه ورودی داشته باشه، پس باید یه چیزی شبیه دهان داشته باشه. درسته؟ اگر روی سطح صافی حرکت بکنه احتمالاً پا ابزار مناسبی از نظر تکاملی، چون توی نمونه‌ای که میشناسیم دیدیم که خیلی پا زیاد تکامل پیدا کرده به شکل‌های مختلف، احتمالاً باید یه چیزی شبیه پا داشته باشه. احتمالاً باید یک طیفی از الکترومغناطیس رو بتونه دریافت بکنه، پس یک چیزی شبیه چشم لازم داره. حالا ممکنه که دقیقاً همین طیفی که ما دریافت میکنیم نداشته باشه، چون تو حیات زمینی هم همینطوره. ما از بنفش تا قرمز رو میبینیم، چشم ما برای دیدن بنفش تا قرمز تکامل پیدا کرده. موجودات دیگه‌ای داریم مثل مار، مثل زنبور، اینا میتونن فرابنفش یا فروسرخ رو هم احساس بکنن. خیلی تخیلی تر بخوایم مثلا در نظر بگیریم، شاید مثلا در یک سیاره‌ای منابعی از اشعه ایکس وجود داشته باشه و شاید یک موجودی از اون تغذیه بکنه، مثل اون رادیوفیل ها که گفتیم، یا نه برعکس، برای اینکه بتونه از اونها دوری بکنه نیاز داشته باشه که اشعه ایکس رو ببینه، مثلا احساس بکنه. مثلا میگم یه چیز تخیلی، یعنی میتونیم این گمان زنی ها رو خیلی گسترده بکنیم. پس احتمالاً باید طیف الکترومغناطیس رو در یک بازه‌ای بتونه ببینه، پس یک ابزاری شبیه چشم احتمالاً لازم داره. احتمالاً موجودات یه سری دیگه از موجودات رو میخورن، یعنی هیچ شکی نیست. تک سلولی ها هم دیگه رو میخورن. اصلا دلیل ایجاد پرسلولی ها احتمالاً این بوده که یه سری از تک سلولی ها هم دیگه رو خوردن دیگه. یا ما چرا میتوکندری داریم؟ چون یه موجودی یه زمانی یه باکتری رو خورده ولی به جای که هضمش بکنه اون شده میتوکندری. پس این خوردن در چه موجودات تک سلولی چه موجودات پرسلولی وجود داره. پس احتمالاً یه تعدادی شکارچی و یک تعدادی شکار وجود دارن و احتمالاً شکارچی ها باهوش‌ترن. پس اگر ما موجودی داشته باشیم که قرار متمدن بشه، احتمالاً از صنف شکارچیه، چون شکارچی ها باهوش‌ترن،
باید برنامه‌ریزی دقیق‌تری بکنن برای اینکه چه کار رو پیدا بکنن. و اگر قرار چیزی شبیه چشم داشته باشن، احتمالاً چشمشون باید مقابل صورتشون باشه که بتونن یک دید سه‌بعدی و فوکوس بکنن، تمرکز داشته باشن روی صیدشون. ولی موجوداتی که صید هستن و قرار شکار بشن باید دید گسترده‌تری داشته باشن، چشم‌هاشون از هم دورتر باید باشه. شاید هم تعداد بیشتری چشم داشته باشن، ولی خب طبیعت معمولاً صرفه‌جویی میکنه دیگه. طبیعت همیشه اقتصادی عمل میکنه، سعی میکنه انرژی کمتری مصرف بکنه. اما نمونه‌های بسیار زیادی هم از شلختگی‌های اقتصادی هم داریم، چون طبیعت طراحی نمیکنه دیگه. اشتباهات زیادی هم وجود داره، ولی معمولا قانونش اینه که اقتصاد رو رعایت میکنه. پس به جایی که بیاد مثلا 8 چشم تولید بکنه، میاد 2 چشم و فاصله شون رو زیاد میکنه که دید گسترده تری داشته باشه، مثلا اون گاوه یا اون آهوه، که اگر دید حیوانی داره حمله میکنه بتونه با دید گسترده تری اون رو ببینه. اما حیوان شکارچی باید مقابلش باشه چشمهاش که بتونه اون دید سه‌بعدی و متمرکز رو داشته باشه. پس شاید اون موجود هوشمندی که قرار ما ببینیمش چشماش مقابله صورتش باشه. اینا گمان زنی هایی که میتونیم بکنیم. ولی همونطور که گفتم اینا یه سر و دو گوش نیستن لزوما. یکی از چیزایی که اخیراً یه خبری اومد تو مکزیک، گفتن مومیایی موجود فرازمینی اومدن ازش رونمایی کردن و اینا. اولین چیزی که من به ذهنم رسید، ضمن اینکه خب هیجان زده شدم، ای کاش که درست می بود. متاسفانه خب معلوم شد کلاهبرداری بوده. اما اولین چیزی که به من این پالس رو داد که این دروغه و کلاهبرداریه، شباهتشون به ما بود. سر داره، گردن داره، 2 تا دست داره، 2 تا پا داره، چرا باید اینجوری باشه؟ 2 تا چشم داره، 2 تا... یعنی خیلی شبیه ایتی بودن دیگه. اولین پالسی که داد که این احتمالاً متاسفانه دروغه همین بود، چون خیلی شبیه انسانن. چرا باید شبیه انسان باشن؟ قرار نیست اینطوری باشن. 2 تا فیلم خیلی خوب یعنی راضی کننده در این زمینه. یکی این فیلم جدید ارایوال، نسخه دهه 80 نه، این جدیده که 2000 رو نمیدونم چند بود، 20 بود 22 بود که در اومد. فوق العاده بود به نظر من. اون موجودات هوشمند با اون چیزی که هیچ شباهتی به تصورات ما نداشتن. حالا یه خود شبیه اختاپوس بودن، ولی حتی نوع تماس برقرار کردنشون یه چیزی ورای اون هر چیزی که ما بخوایم تصور بکنیم. این خیلی طبیعی تره به نظر من. احتمال این خیلی بیشتر از این که شبیه ایتی باشن یا شبیه اون مومیایی‌هایی که مکزیک نشون داد. و از این جذابتر برای من یک اپیزودی، حالا اپیزودش هم من نوشتم اگه اجازه بدین، اپیزود 12 از فصل 4 سریال استار ترک دیسکاوری. یعنی اگه کل این سریال رو هم ندیدید، این یه اپیزود رو ببینید. حالا یه اپیزود قبل، یه اپیزود بعدش هم ببینید که تقریبا دستتون بیاد داستان چیه. اینها میرن یک تمدن فرازمینی خارج از کهکشان ما رو پیدا میکنن تحت عنوان تنسی، حالا اسمش هم میذارن تنسی، که یه تمدن فرازمینی یعنی که واقعا فقط باید ببینید که چقدر، یعنی تخیل انسان چقدر میتونه جذاب باشه و یه چیزی ورای تصور ما رو. و راه ارتباط برقرار کردن با اینها هم خیلی شگفت انگیزه. واقعا ما چطور میتونیم با یه تمدن فرازمینی ارتباط بگیریم؟ مثلا یک پیشنهاد رو اسپیلبرگ دهه 70 میلادی داد، گفت با موسیقی، با نوت‌های موسیقی میتونیم ارتباط بگیریم. ایده جالبی بود. دیگه چه ایده‌ای داریم؟ چیا ثابته؟ ایده‌ای که کارل سیگن داد در مورد وویجرها، گفتش که با شیمی، با ریاضیات، چیزایی که ثابتن در جهان، میتونیم ارتباط بگیریم. اینا اگه بدونن که ما داریم راجع به مثلا مولکول نیتروژن صحبت میکنیم، راجع به اکسیژن صحبت میکنیم، پس احتمالاً بقیه حرفای ما رو هم میتونن کدگشایی بکنن. اکسیژن همه جا 8 تا الکترون داره مثلا، خب پس درست میگن دیگه. پس این رو میفهمن، پس بقیه چیزا رو هم بر اساس این میفهمن. توی این اپیزودی که گفتم از استار ترک هم همینطور بود. اینا به وسیله مولکول‌های شیمیایی و فرمول‌های ریاضی، توابع ریاضی، با هم ارتباط تونستن بگیرن. تنها چیزی که در جهان ثابته. با این تونستن حرفشون رو به هم دیگه بزنن و ازشون یه درخواستی داشته باشن، چون اون تمدن داشت تمام سیارات کهکشان راه شیری رو به یه دلایلی میخورد که اینا رفتن گفتن آقا ما موجود هوشمندیم، این احساسات رو داریم، دست سر ما بردارید. که اون گفت اوکی این کار رو میکنم. و جالب بود، جذاب بود. حتما این بخش رو ببینید. حالا گرانش خودش میتونه کمک بکنه به اینکه شکل موجودات بالا و پایین بشن، یعنی گرانش بیشتر باشه
یا کمتر باشه، طبیعتاً توی ابعاد و توی شکل موجودات تفاوت ایجاد میکنه. اگر گرانش خیلی شبیه سیاره زمین باشه، احتمالاً ابعاد موجودات هم توی همین رنجی خواهد بود که ما روی زمین داریم. یه مرتبه یه تایتان به وجود نمیاد از موجودات افسانه‌ای، چون یه قانون مربع مکعب هم داریم دیگه، قانون گالیله است که میگه افزایش ابعاد بدن یه قاعده‌ای داره دیگه. شما نمیتونی همینجوری حجم یک موجودی رو زیاد بکنی، با توان 3 میره بالا. یعنی ما قدرت استخوان‌هامون توان 2 به خاطر مساحت مقطع استخوان‌هامونه، ولی وزنمون با حجممون نسبت مستقیم داره. پس اگر ما یه موجودی رو 10 برابر بکنیم، قدرتش 100 برابر میشه، اما وزنش 1000 برابر میشه، با توان 3 میره بالا. پس احتمالاً زیر وزن خودش له میشه. پس نمیتونیم هر موجودی با هر ابعادی داشته باشیم. یه قانون فیزیکی اینجا وجود داره که این کمکمون میکنه که هر موجودی رو تصور نکنیم. گرمای بدن خیلی مهمه. به هر حال موجودی که داره انرژی مصرف میکنه یک گرمای ایجاد میکنه، پس قطر منافذ پوست هم توی این موضوع تاثیرگذاره. یعنی که اون حجم بدن، یعنی سطحش راز داره با توان 2 میره بالا، اما حجمش با توان 3. گرمایی که ایجاد میکنه دیگه امکان نداره که از اون پوست بیرون بزنه، چون 1000 برابر شده گرما، ولی منافذ 100 برابر شده. اینا نکاتی بود که من میتونم راجع به در واقع شکل موجودات در واقع صحبت کنم. خیلی مفصل میشه صحبت کرد، ولی من فکر میکنم که دیگه تایمی نداشته باشیم. بله خیلی جالب. به حال هم یاد گرفتم، هم واقعا جالبه و واقعا به قول شما میشه شاید ساعتها صحبت کرد. فقط برای حسن ختام، چون اول صحبت هم کردیم در مورد این اسنادی که اخیرا منتشر شده و در واقع دولت آقای ترامپ منتشر کردن، یه سری اسناد طبقه بندی در مورد یوفاها که حالا مسائل اون گوی‌های نورانی و اون گزارش‌های فضانوردان و خلبان‌ها و این مسائل، حالا یه نظر به طور کلی بخوایم جمع‌بندی کنیم، چقدر در حوزه تئوری توطئه مقدار قرار میگیره، مقدار تخیلات برخی انسان‌هاست که دامن میزنن، یه مقدار رسانه‌ایه، ولی به نظر میاد ناشناخته زیاده، ولی هنوز شواهد کافی برای همچین موجوداتی که حالا شما در واقع نمادهایی یا در واقع ظواهر اونا رو اشاره کردید نیست. حالا با حسن ختام این جلسه میتونیم در مورد این پرونده هم صحبت کنیم. درسته. همونطور که ابتدای صحبتام گفتم، ببین خیلی هیجان انگیزه، به خصوص برای ما که نگاه این شکلی داریم به کیهان. خیلی هیجان انگیزه که باشد، اما گفتم ابتدای صحبت‌ها علمی بپذیریم، با مدارک و مستندات بپذیریم، ببینیم کی داره این رو مطرح میکنه. خب و نگاه شبه علمی و اینکه صرفاً آرزو داریم یک چیزی حقیقت داشته باشه نمیتونه اون رو به واقعیت بپیونده. و این نگاه علمی رو اگر برداریم، تبدیل میشه به همون خرافات مدرنی که گفتم، تبدیل میشه به اون پیامبرانی که یه زمانی به اون شکل بودن، الان شدن پیامبران فرازمینی. با فرازمینی ها ارتباط میگیرن، پیامهایی رو برای مردم ساده لوح میارن و تهش هم میگن که به ما پول بدید کلیسا بسازیم. یعنی که تهش همینه دیگه، آخرش به قدرت و ثروت مربوط میشه. اما خب همیشه هم آدم‌های از قدیم یه مثلی داریم، میگیم تا ابله در جهان است مفلس در نمیماند. به هر حال همیشه یه عده‌ای هستن ساده‌لوح و یه عده‌ای هستن که از این ساده‌لوحی استفاده میکنن به نفع خودشون. این شکلی نگاه نکنیم، این پرونده ها خیلی جذاب و میشه بررسیشون بکنیم. این پرونده ها صرفاً نشون دهنده اینن که یه چیزایی رو دیدیم که ناشناختن، اما به معنی تأییدی بر وجود، یعنی حضور فرازمینی ها، نمیگم وجود، الان راجع به وجودشون صحبت کردیم، گفتم ما هستن، قطعا هستن، اما در این که به زمین اومده باشن چیزی رو تایید نمیکنه. شاید هم باشن، اگه باشن که چه بهتر، خیلی هم خوشحال میشیم، خیلی کمک میکنه. حالا من یه بحثای فلسفی اجتماعی راجع به اینکه اگر فرازمینی ها اومدن میخواستم صحبت بکنم، راجع به اینکه اصلا چه حقوقی، چه قوانینی، چه اتفاقاتی میفته، چه در واقع تغییراتی در ایدئولوژی ما ایجاد میشه. اما یک نکتهش رو فقط اشاره میکنم که از این نگذریم و در انتها ببینید، ما توی یکی از اپیزودهای هم پادکست بنفش هم راجع به همون نژاد پرستی وقتی صحبت کردیم، راجع به ما و آنها صحبت کردیم. ما به عنوان جانوران اجتماعی
کلا یاد گرفتیم به صورت تکاملی که درون گروهی با هم همکاری بکنیم، نه برون گروهی. ما وقتی یک گروهی تشکیل میدیم میگیم ما با اینها مهربان هستیم، حتی ایثار میکنیم، فداکاری میکنیم، درون گروهی همکاری میکنیم، اما با آنها تقابل داریم، دشمنی میکنیم، خشونت به خرج میدیم به هر چی. الان ما انواع و اقسام ما و آنها در همین زمین خودمون، در این نقطه آبی پرید رنگمون داریم که باعث میشه همدیگر رو میکشیم. زمانی که یک فرازمینی، یک تمدن فرازمینی بیاد، چه دوست باشه چه دشمن، ما یک ما و آنهای جدیدی پیدا میکنیم. دیگه ما میشیم انسانهای روی زمین، آنها میشن اون دوستان فرازمینیمون. این اتفاق خیلی بزرگیه. خوب و بدش رو نمیدونم، باید ببینیم خردمندی ما چقدر خواهد بود، اما اتفاق بزرگیه. شاید یعنی مهمترین پیامد حضور فرازمینی ها در زمین اینه که ما یک فروتنی کیهانی پیدا بکنیم. ما میفهمیم که دیگه نه محور عالمیم نه اوج تکاملیم، ما فقط یکی از روایت های کیهان هستیم. تصویر ما قطعا از خودمون به کلی عوض میشه. واقعا عوض میشه. فقط یه نکته اضافه کنم برای دوستانی که حالا پیگیر هستن، به زودی جلسه خواهم داشت خدمت آقای دکتر صمدی و دکتر حسین زاده خواهم بود. در مورد جنگ و صلح میخوایم صحبت کنیم، از ریشه‌های تاریخیش، تکاملی و باستانشناسیش و همون دیدگاه هابزی که انسان کلا جنگجوه و دیدگاه‌های مثلا ژان ژاک روسویی که میگه نه انسان ذاتاً خوبه و شرایطی که انسانو بد میکنه و بحث جالبیه. و من و فرهاد جانم اگه وقت شد حالا در مورد این مسئله اخلاقی هم بتونیم جلسه داشته خوبه، چون مسئله هوش مصنوعی این وسط هست، چون مسئله اخلاقیش داره مطرح میشه بین فلاسفه. حالا مسئلهش اینو تا فرق داره، ولی به حال ربات‌ها و هوش مصنوعی هم ممکنه آنها باشن، چیزایی باشن که ما ساختیمشون ولی دارن بر علیه ما ممکنه بخوان کاری انجام بدن در آینده. میشه بحث فلسفی جالبی داره. آیه حراری میگه AI رو Artificial Intelligence ترجمه نکنید، این رو Alien Intelligence ترجمه بکنید. یک هوش بیگانه است، واقعا ما نمیشناسیم، چون خودش داره خودش رو رشد میده. ما فقط صرفا این رو مثل یک کودکی که خودش داره یاد میگیره ساختیم و حالا این داره خودش رو گسترش میده به یک شکل‌هایی که از نوع نگاه ذهن ما رو این مغز کربونی ما ساخته، در حالی که اون ذهن دیگری ساخته شده که آروم آروم برای ما بیگانه خواهد بود. و یه چیز جالبی میگه هوش مصنوعی که امروز داریم باکتریه، صبر کنید تا تیرانوزوروس رکسش بیاد. جالبه. حالا بحثش واقعا بحث علمی و فلسفیه، بحثی که آیا واقعا هوش مصنوعی یا حالا alien intelligence میتونه به آگاهی برسه. بحث علمی خیلی جدی پشتش هست و آدما دارن در موردش صحبت میکنن و بحث میکنن و اگه برسه یه روزی بگه من دردم اومد، فرض کن یه ربات بگه من دردم میاد، شما آیا میتونید از نظر اخلاقی اون از برق بکشید؟ یا خیلی مسائل جالبی هست میشه در موردش صحبت کرد. امیدوارم بتونم در خدمت باشم، بتونیم در مورد مسائل صحبت کنیم. من و فرهاد جان ایده‌های زیادی داریم تو ذهنمون. من پیشنهاد دادم، امیدوارم بتونیم اینترنت قولی یاری کنه، بتونیم یه مقدار گسترش بدیم، یه گفتگوهای کوتاهی داشته باشیم ولی مداوم که بتونیم در مورد مسائل علمی از جنبه‌های مختلف صحبت کنیم. به نظرم هنوز جاش خالیه توی فضای قولی فرهنگی و علمی ایران. من رویاهای زیادی دارم تو ذهنم ولی امیدوارم بتونیم یه قسمتیشو بپوشونم. ممنونم ازت، بسیار لذت میبرم از هم صحبتی. بیشتر از 2 ساعت شد ولی واقعا چند ساعتم طول بکشه من لذت میبرم و مطمئنم بینندگان و شنوندگانم حتما لذت خواهم برد. بسیار متشکرم از حضورت. امیدوارم سالهای سال در جامعه علمی ایران باشی و ما بتونیم از شما یاد بگیریم. متشکرم. من خیلی استفاده کردم و واقعا برای منم جای خوشحالی داره حضور در چنین جمعی که با هم صحبت میکنیم و اینکه میبینیم بازخوردی هم که میاد خیلی حتی بگم فراتر از انتظار من بود و احساس کردم که چقدر مخاطبای هوشمند و جذابی داریم که این در واقع خیلی هم مسئولیت ما رو سنگین تر میکنه که باید خیلی دقیق تر براشون صحبت بکنیم، چون نکات خیلی ظریفی رو توی صحبت ها پیدا میکنن، راجبش کامنت میذارن، میپرسن و این فوق‌العاده است. چون من هم به عنوان یک کودک کنجکاو علاقمند به دانش حتی نمیتونم خودم رو در حد یک مروج علم بدونم، در حد یک کنجکاو علم منم میرم چیز یاد میگیرم
یه نکاتی باعث میشه که یه پرسشی برای من ایجاد میشه. و از دوستان هم واقعا خواهش میکنم اگر یه موقع‌های یه نکته‌ای رو میخواید عنوان بکنید، قبلش بد نیست که راجبش جستجویی بکنید. من خودم گاهی اوقات اعتراف میکنم وقتی میخوام پاسخی که دوستان رو میدم، اگر که خیلی مطمئن باشم که خب مینویسم، اگر یک ذره شک داشته باشم میرم جستجو میکنم. الانم که خوشبختانه امکانات خیلی زیاده. یه زمانی ما بچه بودیم این کتاب‌های دارالمعارف قطور مثلا کتاب‌های رفرنس بود، حالا یا اگه تو خونه داشتیم استفاده میکردیم، اگر نداشتیم میرفتیم کتابخانه عمومی شهر، این فیش ها رو مرور بررسی میکردیم، دونه دونه میگشتیم دنبال یک نکته‌ای که میخوایم. الان دیگه گوگل هست، هوش مصنوعی هست. بعضی از پرسش ها مثل این که مثلا این نظریه است اثبات نشده، این دیگه این جمله هیچ مفهومی نداره. اصلا شما نظریه اثبات شده ندارید در علم. کسی که اینو میگه یعنی اصلا نظریه علمی رو نمیشناسه. کافیه فقط تعریف نظریه رو بدونه، دیگه همچین چیزی نمیگه. ما فقط در ساحت ریاضیات اثبات داریم، چون قراردادیه که خودمون کردیم. اصلا در ساحت علم ما اثبات نداریم. ما 100 سال دیگه هم به نظریه نسبیت میگیم نظریه نسبیت، ما 100 سال دیگه هم به اِوولوشن میگیم نظریه اِوولوشن. هیچ وقت نمیگیم قانون علمی، هیچ وقت نمیگیم فکت، هیچ وقت نمیگیم اثبات شده. همونطور که دفعه پیشم گفتم اینها پازل هایی هستن که بعضی از قطعاتش رو فقط نداریم. این قطعات پیدا میشن و مدام تکمیل میشن، اما هرگز یه نظریه قدرتمندی مثل نسبیت یا مثل تکامل یا مثل کوانتوم یه مرتبه تابلوه عوض نمیشه. بعضی از قطعاتش اصلاح میشه که هر روز هم داره میشه. هر روز ما چیزهای جدیدی راجع به تکامل یاد میگیریم، راجع به نسبیت یاد میگیریم، راجع به کوانتوم یاد میگیریم. اینجور کامنت گذاشتن، اگر من همچین کاری بکنم، اگر اینجوری این شکلی بخوام ندانسته پاسخ بدم، صرفاً بیسوادی خودم رو افشا میکنم. پس باید یه خورده با دقت بیشتری حواسم باشه که چجوری جواب میدم، چجوری کامنت میذارم. بله خیلی ممنون. با توجه به مشکلات اینترنت در داخل ایران میدونم به حال کندی هست، ولی واقعا خیلی از این نرم افزارها یا اپ ها به حال روی گوشی ها هست. من خودم که بسیار دارم استفاده میکنم از چت جی پی تی یا واقعا شبیه اون، و اگه چیزی برام گنگ باشه ازش سوال میکنم، حتی به چالشش میکشم برام جواب بده. و اخیراً فکرم بود که آیا مثلا در مورد قوانین فیزیک و ریاضی اینا همیشه بودن یا الان هستن یا انسان کشف کرده. دادم به چت جی پی تی، دیدم چقدر خوب جواب داد، برام آنالیز کرد و جواب داد به سوالات من. یعنی عملاً به قول شما میشه خیلی از جوابها رو گرفت و این قدیم نیست که نشه واقعا به اون خیلی چیزا هم نمیدونیم دقیقاً. برای نکته آخر فرا جان، دوستانی که حالا پیگیر پادکست بنفش هستن، تا وقتی که این اپیزود بیاد بیرون یا این گفتگو با منتشر بشه ممکنه 1-2 هفته طول بکشه، آیا میتونیم امیدوار باشیم که به زودی پادکست بنفش رو بشنویم؟ بله، ما هفته گذشته خوشبختانه بالاخره واقعا دل و دماغ نداشتیم. این طبیعیه دیگه، هیچ کدوم از ما دل و دماغ هیچ کاری نداشتیم بعد از اون وقایع و فجایعی که اتفاق افتاد. بالاخره تونستیم خودمون رو جمع و جور بکنیم. هفته گذشته ما یک اپیزود ضبط کردیم. موضوعش هم یه مقداری متفاوته با موضوعهای قبلی، شاید هم یه خورده فضای سنگین‌تری داشته باشه که شاید به خاطر به هر حال میگم دیگه این روحیاتی که خودمون هم داشتیم، فضای سنگین‌تری هم داره و شاید نیاز به تأمل بیشتری هم داشته باشه. یک اپیزود به هر حال آماده شده، امروز هم ادیتش تکمیل شد، احتمالاً چند روز آینده منتشر میشه. بسیار خوشحالیم. واقعا خوراک فکری ما تو این چند ماه گذشته خیلی کم شده بود. با توجه که بسیاری از این پادکست‌ها داخل ایران منتشر میشه، دوستان دیگه هم بودن خارج ولی اونها هم متوقف شده بودن، من هم متوقف شده بودم عملاً چند ماه، ولی خب امیدوارم که شرایط جنگ و صلح هم برطرف بشه، تا آرامش برگرده و مسائل و مشکلات هموطنان حل بشه. بسیار ممنونم، امیدوارم که روز و شب خوبی داشته باشی و بتونم مجددا در خدمت باشم. متشکرم. بدرود.